همین فارکس و اینا که الان خیلی تبلیغ میکنن، مطمئنا 97-98% بازندن توی این بازار، توی هر صنعتی، توی هر شرکتی، هر جایی که هستی. شما باید بیا یه ارزشی رو قبل از بقیه ببینی. بیشترین سود به درد بخوری که یه نفر تو بازار میتونه بکنه و اونو از این رو به اون رو بکنه اینه. کاری که دارین میکنین کاریه که آینده رو اگه بخوای در نظر بگیریم، بگی آقا آینده قیافش چطوریه، یکیش کاری که سیچود داره میکنه است جنراتیو AI. این میتونه تمام کارهایی که افرادی که تو حوزه مالی و فایننس دارن انجام میدن انجام بده، خیلی هم بهتر انجام بده. میتونیم به نظرم از تجربه همون لانچ پروداکت هانتتون صحبت بکنیم، چون لانچتون هم خیلی خوب بود. شدین فکر کنم پروداکت دی شماره 2 تو هفته 1 شدیم، تو روز 2 شدیم، توی AI و فینتک 1 شدیم. با چه ایده‌ای رفتی تو بازار؟ فیدبک ها چه کمکی کرده و این پیوت ها چه جوری داره اتفاق میفته؟ ما یه چیزی تو ایران درست کردیم اسمش آی بی شاپ بود. رشد خیلی وحشتناکی کرد. اون موقع که دلار 3-4 هزار تومان بود، روزی 400 میلیارد تومان ترنوور داشت و رفت توی فضایی و باقیمون نذاشتن رشد بکنه. بابا فارغ التحصیل دیگه اصلا این کلمه رو حذف کنی. فارغ نمیشی از تحصیل. صبح خواب با چیز جدید اومده. تاباوری و انعطاف، این دو تا چیز بسیار مهمیه که یکی رو تو فضای کسب و کار نگه می‌داره. شما یکی از چیزایی که نیاز داری واسه اینکه موفق بشه اون استارتاپتون اول اینه که شانس ترکیب آمادگی با موقعیته. شما هی باید خودتو در معرض موقعیت‌ها بذاری، آماده باشی تا یه جای اون اتفاق برات بیفته. بریم. چطوری؟ خوبم، شما چطوری؟ من توپم. چه خبر؟ خوش اومدی تورنتو. مرسی، ممنون ازت. تورنتو چیکار می‌کنی؟ تورنتو اومدم شما رو ببینم. جدی؟ آره. فقط واسه من اومدی یا یه کاری داشتی گفتی تنگش هم یه پادکست ثبت؟ نه، فقط برای تو اومدم. اذیت نکن. باور کن اینجوریه، انقدر محبوبی. به خدا دروغ میگی. باور کن. یعنی تو هیچ کاری دیگه نداشتی؟ چرا؟ حالا شما مثلا شاید یکی دو تا دوستام ببینم، ولی اگه تو رو نمیخواستم ببینم اصلا نمیومدم. نو وی، دمت گرم. ماشی هستی. مرسی. توی اپیزودی که من با علی جعفری داشتم، من اصلا با علی جعفری ما شروع کردیم ضبط کردن که راجع به استارتاپ جدیدش سیچود صحبت کنیم، ولی انقدر داستانای ناگفته قدیمی داشتیم و که هنوز کچاپ نکرده بودیم سر ادرو و اون داستان تبلیغات توی ایران دیگه. اصلا پادکست مثلا شاید 10 دقیقه آخرش یکم هم گفتیم آقا میخوای راجع به سیچود هم یکم حرف بزنیم، دیگه نشد و تا دیگه رسید به این که گفتیم خب بابا بشینیم با مدیر عاملش صحبت کنیم. مثلا مرسی، منم خیلی خوشحالم که باهات صحبت میکنم. خیلی جالب بود برای من حالا فالو میکردم پادکست تو رو، بعد حالا گفتیم فارسی صحبت دنبال میکردم، پادکست ها رو دنبال میکردم، ولی اصلا فکر نمیکردم اینها انقدر بردشون زیاد شده تو کشور و مخاطب انقدر زیاد داره. و یه اتفاق خیلی جالب برای من افتاد، دیدم از طرف کسایی که خودم میشناسمشون شروع کردن به من زنگ زدن آقا این سیچود چیه، چیکار داری میکنی؟ چون خیلی ها هستن که مثلا توی موقعی که من ایران بودم بیشتر منو به خاطر بازار بورس ایران میشناسن و از همونا خیلی مخاطب اومد به سمت من. بعد مخاطبای دیگه اومدن، کسایی که علاقه داشتن که مثلا کار بکنن با سیچود، ازش استفاده بکنن و خیلی اتفاق خوبی بود. منم خیلی از همون موقع به علی گفتم که منم میخوام برم صحبت کنم با سوید، چقدر پادکست قوی و خوبی داره، به نظرم که یه اتفاق خوب میفته اونجا. دمت هم گرم. یه نکته جالبی که آخه وجود داره همینم هست، یعنی منم خودم یه جورایی اینور و اونور دیگه جدیدن احساس میکنم که تقریبا یه قشر خیلی خوبی داره پادکست ها گوش میکنه، ولی عددا اونطوری نیست. میدونی مثلا عدد زیر ویدیو 1 میلیون ویو یا مثلا 3 میلیون سابسکرایبر نیست. میدونی مثلا برخلاف مثلا بقیه چیزایی که شاید تو اینستاگرام میبینی یا چیزایی که تو یوتیوب میبینی که عدد و رقماش خیلی بالاست، من فکر میکنم یه قشر خیلی خاصی که تعدادش شاید مهم نیست، یعنی کوالیتیش مهمتر از کوانتیتیشه. میدونی از بچه‌هایی که دارن کار میکنن، ولی حالا جالبیش اینه که من الان دیگه میبینم کسایی که گوش میکنن مثلا ممکنه نجار باشی، کارگاه داشته باشی، نقاش باشی، تو هر زمینه‌ای باشی، یه جورایی این پادکست و بچه‌هایی که داریم میایم و راجعش صحبت میکنیم، چون کار کردنم به هر حال میدونی مثل رانندگی، میدونی حالا ماشینت هر ماشینی که باشه ولی قوانین رانندگی و طرز تفکر و اون مایندست و اینا خیلی مهمه. لزوم این که تو فقط مثلا تو دنیای تکی یا کار تک میکنی نیست، یه سری ست آف مایندست که تو هر
شغل و پیشه‌ای باشی برات صدق میکنه و شنیدن داستانای آدما جذاب و خیلی راه باز میکنه دیگه. دقیقاً درست میگی. من بعضی کیفیت مشهود بود، یعنی کسایی که من زنگ می‌زدن یا صحبت میکردن اکثرشون آدمای خیلی در حقیقت موفق توی هیته خودشون بودن که داشتن دنبال میکردن. ولی خب یه مثال خیلی قشنگ داریم اتفاقا توی، چون حالا تو هم بیشتر توی استارتاپ و اینا هستی، مثلا ما فیسبوک رو در نظر بگیریم. فیسبوک هم اول اومد مثلا به آدمای نخبه دانشگاهی شروع کرد اکانت رو اینا رو دادن. نخبه تا لزوما نبودن، حالا نخبه شاید نبود، تو دانشگاه وا کرد، تو دانشگاه ایمیل دانشگاه رو داشتن به اونا داد. ولی اتفاقی که افتاد این بود که بعدن این یه دفعه پخش شد و همه‌گیر شد. شاید اینم دقیقاً این مسیر باشه که برای تو هم داره اتفاق میفته. به هر صورت خیلی خوشحالم، مرسی که منو دعوت کردی بیام به برنامه‌ات و امیدوارم که چیزای خوبی بگیم و هم شنونده و بیننده لذت ببرن هم خودمون. دمت هم گرم. من که علاقه شخصیم کچاپ کردن و صحبت کردن با خود آدماست و دمت هم گرم که این کار داری میکنی، چون منم الان بعد از یه بازه بلند، فکر کنم آخرین اپیزودی که دادم 1 ماه پیش بود، بعدش دیگه خوردیم به این پرژن پادکست فستیوال یا فستیوال پادکست فارسی که دیگه رفتیم ونکوور و تو تورنتو بود. چه اتفاقات خوبی رقم خورد. من اولش فکر میکردم مثلا حالا یه سری اومدن، حالا یه 4 تا در و تخته ستاپ میکنیم میریم یه جا حرف میزنیم و این داستانا، ولی دیدم خیلی پراپر و فاز تئاتر و اینا گرفته بودم، پرفورمر و اینا با سروی ساعت و اینا رو استیج رفتیم و صحبت کردیم. گرچه البته یه اپیزود ضبط شده ریلیز نشده دارم که با یکی از دوستام ضبط کردم که پیشم بودیم مدت بعد، ولی خالی از اطلاعات و فاقد اعتباره. واسه اینطوری هم که من اینو بذارم یا نه، چون یه مقداری هم فشار داره به آدم میاد، چون دعوت کردن از مهمونا و اینکه کیو دعوت میکنی یکی از دلایلی که فکر کنم آدما شاید مثلا به پادکست ها گوش میکنن دیگه، میگن که آقا ما روی انتخاب این شخص و آدمی که میاره داریم حساب باز میکنیم. ولی من هر از گاهی تک و توکی هم بدم نمیاد یاوه‌گویی تنگش بذارین، میدونی حتما نمیخواد انقدر جدی بگیری زندگی. خب آره حتما اونایی که گوش میدن یه بعدش هم اینه که از اون زمانی که دارن لذت ببرن. ولی این نکته که گفتی حالا راجع به اون اتفاقی هم که افتاده، من بعد از این چند وقت رفتم هی پادکست ها رو نگاه کردم چه اتفاق جالبی افتاده توی ایران و هی من همیشه یاد این صحبت میلتون فریدمن میافتم که میگه دولت عنصر نامطلوبه، میگه دولت ها هر جا برن اونجا کمبود میاد، خرابی میشه اینا. من احساس میکنم که حالا به یه طریق دیگه ما انقدر مدیا و رسانه های رسمی و دولتیمون اومدن منفور شدن و هیچی برای گفتن ندارن، اون لیبرالیسمی که مد نظر اون میلتون فریدمن تو حرفاش تو فضای رسانه ما داره رخ میده و این خیلی اتفاق خوبیه. یعنی که همه دارن تولید کننده میشن و افراد از بهترین ها انتخاب میکنن و این بازار شکل گرفته. اون حرفی که میلتون فریدمن میگه دیگه، میگه شما هر جا که بیای عرضه و تقاضا رو بذاری خود مردم انجام بدن اونجا اتفاق خوب میفته. من حس میکنم الان توی این فضای پادکست سازی ایران دقیقاً یه همون فضای لیبرالیسم داره رخ میده، به خاطر اینکه اون عرضه کننده های انحصاری و غیره حالا از همه مدلش عرضه کننده خیلی قوی نیستن. آره حالا تا دست نظرن رو آدمو خدا کنه ایشالله. آره. ولی کاملا درست میگی. یعنی با اینکه توی دنیا هم کلا پادکست و کلا رسانه های، من اسمشو میذارم تا الان تجربه‌ای که ما داشتیم تجربه وان تو منی بوده، میدونی، یعنی مثلا هممون از 5 تا کانال تلویزیونی اطلاعاتمون رو دریافت میکردیم، یا مثلا هممون از والمارت یا مثلا شهروند خرید میکردیم، یا هممون مثلا بزرگترین کلاس یوگا یا بزرگترین دانشگاه کشور میرفتیم، میدونی. ولی الان دنیایی که داریم به سمتش میریم، اون دهکده جهانی که یکی از قولای اینترنت بود، آره داره به واقعیت میپیونده. حالا به این شاید حالا نه به اون تعبیر دقیقاً، ولی به این تعبیر که دیگه هر کسی دنیای خودش نتورک استیت خودش رو درست میکنه، میدونی. یعنی تو دیگه خودت مثلا شاید حتی مثلا من یه کامیتی درست کنم با 20 نفر و کوین خودمون رو داریم، میدونی، کوین پادکست رو داری، ترانزکشن های خودت اونطوری انجام میدی، اسپانسرشیپ های خودت اونجوری انجام میدی، هزینه خودت اونطوری انجام میدی، کلاس یوگای دوستت رو میری، میدیای اینور اونور رو گوش میکنی و همه به هم دیگه پاس میدن. یعنی همه جا این تعداد نودا انقدر زیاد میشه دیگه، اینجوری نیست که یه نود همه بهش وصلن، پر نوده و همه به هم دیگه وصلن و این اتفاقی که داره میفته و دنیا به نظرم پول درآوردن داره به این شکل تقسیم میشه. الان پول درآوردن هم اینطوریه، 10 تا شرکت گنده آدما برن کار کنن، میدونی، ولی الان داره پاپولارایز تر میشه و خب تو کشور ما هم به خاطر شرایطی که داشته مسلماً این میدیای یه مقداری جذاب‌تر هم هست. حالا باز اینور
تازه محدودیت هم نبود. الان حتی ما به خاطر اینکه یه آزادی عمل بیشتری هم داری، من که این آزادی عمل رو نمیفهمم. من بعضی موقع فکر می‌کنم کی باید اصلا بتونه من تو خونم ضبط کنم اجازه نداشته باشم؟ به چه ربطی داره اصلا؟ واقعا همینطوره. بعضی موقع فکر می‌کنی اینجوری که یعنی چی من یه چیزی ضبط کنم بذارم رو یوتیوب ممکنه تو کشور به من گیر بدن؟ آخه به چی ربط داره اصلا؟ به تو چه؟ من به نظرم که دوره تموم شده. حالا ممکنه مثلا همون که گفتی، یعنی ما یه دوره‌ای داشتیم، شاید به خاطر اینکه من خیلی بحث‌های تاریخی رو دوست دارم، اینکه مثلا اصلا این آدمی که امروز داره زندگی میکنه از اون داستان انقلاب کشاورزی 15000 سال پیش که اومده جلو و مفاهیم قدرت و ثروت شکل گرفته در اثر کشاورزی، مفاهیم امنیت و سکیوریتی به خاطر اینکه اون از اون داشتهات باید حفاظت بکنی، اینا وجود نداشته قبلش. و فکر کنم ما توی فضایی رفتیم که فضای متکلم وحده‌ای بوده، یعنی یکی بوده میشسته اون بالا اون حرف میزده بقیه باید گوش میدادن، یه همچین فضایی بوده. و الان درست داری میگی، این تکنولوژی داره اتفاق اومده، داره این اتفاقا میفته، این فضای داره شکسته میشه. این کتاب نول هراری که میگه که راجع به انسان خدایگون میگه، من این خیلی دوست دارم از این بابت که میگم که ما داریم به فضایی میریم که انسان‌های خدایگون دارن زیاد میشن، هر کی تو حوزه خودش، یعنی هر کی هر جایی یه چیزی برای گفتن داره میتونه جایگاه خودش و کامیونیتی خودش رو بسازه، کاملا هم دیستریبیوتد باشه و خیلی چیز اتفاقای قوی و جالبی بیفته. اون که مثلا 3 نفر 4 نفر 5 نفر باشن مثلا کل دنیا دستشون باشه، اون دیگه اون فضای نیست و قدرت به شکل‌های مختلف با مدیوما معناهای مختلف با توسط آدم‌های مختلف داره شکل میگیره و توسعه پیدا میکنه که اینو داریم هر روز هم میبینیم داره بیشتر میشه. حالا در سطح این اتفاق داره میفته، ولی در گراند اسکیم آف تینگز یا در یه تصویر بزرگتر من نمیدونم واقعا دنیا چجوری کار میکنه. یعنی آیا واقعا این نظم انقدر دیسنترالایزده یا واقعا چند تا خانواده و فامیلی و یا شرکت‌های بزرگ مثل بلک راک و نمیدونم اینا واقعا کنترلش دارن میکنن. ولی حالا این از این بحثا از حوصله ما که خارجه. یه نکته فقط به این تیکش بگم، اینم جا من و دنبال هر چی کدوم اینا رو میگی، من رفتم هزار سال راجبش فکر کردم. این یه چیزی بود میگفتن همین بحث دایجر ناپلون و تئوری توطئه و حالا اینجور صحبت‌ها، یه چیزی اومد، اینم باز به همون دیسنترالایزه میگه تئوری توطئه مدرن. میگه بله ما یه جای سنترال، یه جای مرکزی نداریم که بشینن اونجا نقشه بکشن بگن آقا این کارو کن میکنن، ولی ما گروه‌های قدرتمندی داریم تو دنیا که اون گروه‌ها برآیندشون حتما باعث میشه که اتفاقایی که میفته رو اونا دارن شکل میدن. حالا ممکنه یه سریشون اون گروهای قدیمی‌تر باشن، همین که میگی مثلا حالا بلک راک و اینا که جدید میشن، مثلا اون روتشیلد و اینا که شده مثلا اجلاس نمیدونم جهانی توی هر سال توی سوئیس داووس و اینا داره اسمش رو عوض کردن، حتما همه اینا تاثیر دارن، ولی برآیند همه ایناست که اون قدرت رو شکل میده. اینجوری نیست که یه مرکزیتی وجود داشته باشه که اون به اینطور هم به نظر میاد. یعنی مصاحبه‌های قدیم به جدید رو نگاه می‌کنی، مثلا مصاحبه نیکسون، همه از یه قدرتی صحبت میکنن، ولی این قدرت شبیه یک قدرت مثلا شخص یا خانواده نیست. یک طیفی از به قول تو گروه‌های مختلفه که همه جای دنیا همینه. داووس اسمش عوض کردن؟ داووس روتشیلدا بودن دیگه، اون خانواده روتشیلد که این بانک روتشیلد و اینا دارن، این اجلاس رو اینا برگزار میکردن. بعدن که اومده جلو الان خیلی به قول معروف از یه جایی این بحثایی که بعد از جنگ جهانی دوم خصوصا شکل گرفت، اینکه کیش شخصیت تو بیای بگی این اجلاس خانواده روتشیلد و اینا خب دیگه خیلی معنی نداره. فهمی آقا این اجلاس جهانی داووس نمیدونم اجلاس، ولی اینا همشون ریشهشون توی در حقیقت کامیونیتی قدرت و ثروت بوده. چه جالب. آقا من سری قبلی که با علی صحبت کردم و بعدش به واسطه علی جعفری با شما آشنا شدم و سیچود، اون موقع بحث این بود که میخواستین توی پروداکانت لانچ بکنین و تبریک میگم، پروداکانت لانچ خیلی خوبی هم انجام دادیم. پروداکانت لانچ یه فضاییه که وقتی استارتاپ ها میخوان یه محصول معرفی کنن یا آدمای قدیمی یا جدید میتونن برن پروداکت ها رو هانت کنن و اونجا بذارن، ولی حالا دیگه اینکه فلسفه‌اش چی بوده رو به کنار، الان جایی شده که میخوای بری نگاه کنی ببینی پروداکت جدید چی اومده، یه جوری سورسش اونجاست، میری نگاه میکنی کی چی جدید لانچ کرده یا حتی اگه ورژن‌های جدید لانچ کرده باشن، و اینکه تو بتونی توی اونجا لانچ خیلی خوبی انجام بدی باعث میشه که ویوهای خیلی خوبی بگیری دیگه، باعث میشه که هم ویو خوب بگیری، هم دیستریبیوشن خوبی بگیری، هم ویزیبیلیتی بگیری و شب میشه. چرا یهو اینجا نور اینجا کم میشه؟ آره تغییرش زیاده طیف نوریش. ولی اتفاقی که افتاد این بود که شما لانچ کردین، شدین فکر کنم پروداکت دی شماره 2 و حتی تو هفته شاید 1 یا 2 شدیم. تو هفته 1 شدیم، تو روز 2 شدیم
توی AI و فینتک یک شدیم توی روز و هفته که ویزیبیلیتی خیلی خوبی هم بهتون داد. خیلی آره. اصلا اون اتفاق، اون صحبت که علی با تو داشت، اون پروداکت هانتی که لانچ کردیم یه دفعه ما ژانویه استارت کردیم، خیلی اتفاق خوبی بود. یعنی قشنگ تاثیرشو داشتیم همه جانبه می‌دیدیم. فکر می‌کنم در عرض مثلا یکی دو روز چند هزار نفر اومدن ثبت نام کردن روی سایتمون و خیلی اتفاق جالبی بود و خوبی بود. ببین امیر، من همیشه چیزی که به من خیلی گیر میدن اینطوریه که آقا این مهمان تو رو خدا معرفی کن، ما اول داریم گوش میکنیم، مثلا نمیدونیم راجع به چی داری صحبت میکنی یا چی هست و اینا. ولی میتونیم به نظرم از تجربه همون لانچ پروداکت هانتتون صحبت بکنی. میدونی بیا برگردیم به اون، چون لانچتون هم خیلی خوب بود و منم یادم سعی کردم کمک بکنم، ولی من خودم تا حالا 2 بار تو پروداکت هانت لانچ کردم، هر 2 بار من پینالایز شدم آجی. یعنی یه بار برای بتر مود ما لانچ کردیم و من اومدم کامیونیتی مثلا اومدم تو استوریام گفتم و اینا که آقا برید آپوت کنین، و یه بار دیگه هم برای همین راوند تیبل اخیر خیلی امیدوار بودم که میتونیم خیلی رنکینگ خوبی بگیریم. جالبیش اینه که تو میتونی قشنگ ببینی که تعداد کسایی که سابسکرایبت میکنن زیاده، مثلا یه 200-300 نفر میان سابسکرایب میکنن ولی مثلا 50 تا از ووتاتو حساب میکنه. چون پروداکت اینطوریه که اگه یه یوزری همین امروز ساین اپ کنه فقط هم تو پروداکت تو رو لانچ کرده باشه، اونا رو به عنوان فراد حساب میکنه. البته یه مقداری عجیبه چون همه همین کارو میکنن. خود پروداکت هم اینطوری که آقا برو قبل از اینکه لانچت شروع بشه از یوزر بیست بخوا که بیان کمکت کنن و آپوت کنن و اینا، ولی به شانس ما که همیشه پینالایز شدیم دیگه. نمیدونم، به نظر من سخت بوده، سخت‌ترش هم کردن. حالا فکر می‌کنم هم خیلیش من چیزی که فهمیدم به خاطر کامیونیتی این هندیا هستن، خیلی فعالن روش، فارم دارن. آره پروداکت فارم، اونا با هم اون پشت جنگی بین این دوتا وجود داره، ولی خب ممکنه یه سری قوانینی که میاد فرم نباشه، خوبم نباشه. دقیقاً همینطوره. ولی آره حالا بخوایم برگردیم به اون، آره ما اونجا لانچ کردیم، چند تا اتفاق خوب برامون افتاد. یکیش این بود که ما یوزر خیلی خوبی گرفتیم. 2 این بود که ما توی پروداکت مارکت فیت، حالا میگن که یکی چیز مهمه که محصول تو چی کار باید بکنی، چی باشه. ما اول خیلی ساس بود اون دیزاینی که طراحی که کرده بودیم، این بود که ما پلتفرممون بیایم در حقیقت دیتای تحلیل بازار رو بفروشیم. ولی خب این اتفاق باعث شد که ما تقریبا 1-2 تا تغییر عمده توی سایتمون دادیم. الان خیلی به نظرم به یه محصول بهتری رسیدیم با اینکه چه کسایی رو هدف قرار بدیم، مارکت ما کجا هست، مشتریمون کجاست و کجا بیشترین امکان درآمد داریم. این هم به نظر من یکی از مهمترین قسمتاش بود. با یه دوست عزیزی دارم که توی این حوزه کار میکنه، میگفت اصلا شما یکی از چیزایی که نیاز داری واسه اینکه موفق بشه اون استارتاپتون اول اینه که یه جامعه کاربری داشته باشی که از خواسته های اونا بفهمی که حالا باید پروداکتت اصلا چه شکلی باشه که اون پروداکت رو بتونی اصلا رشدش بدی. میگن تقریبا هیچ استارتاپی نیست که با ایده اولیه و اورجینالش موفق شده باشه. یعنی میونرها انقدر همه تغییرات دادن و این یه مقداری برای منم امیر سخته ها. یعنی من احساس کردم بعضی از چیزا که برای خیلی آدما راحته برای من خیلی سخته، به خاطر اینکه یه کرمی داری میخوای یه روش، یعنی اون روش خودتو میخوای بکنی تو پاچه ملت، میدونیم. ولی کاری که شما دارین میکنین که به نظر منم در لانچتون توی پروداکت هانت کمک میکنه، کاری که دارین میکنین کاریه که آینده رو اگه بخوای در نظر بگیری، مثلا بیای بگی آقا آینده قیافش چطوریه، یکیش مثلا کاری که سیچود داره میکنه است. میدونی آقا من الان AI اومده و یکی از اولین تفکراتی که به ذهنت میرسه که با AI چیکار کنم اینطوری که آقا پول میخوای داری دیگه. آقا من اگه بتونه اینوستمنت و سرمایه گذاری و خریدن استاک و به اصطلاح پول جمع کردن همه این کارا رو بخوام انجام بدم، مسلماً استاک و منیج کردن پورتفولیوی من توسط AI اولین فکریه که به ذهنت میرسه و آینده رو اینطوری میبینی. یعنی این روشی که الان من برم استاک بخرم، بشینم پشت لپتاپ نگاه کنم نمودار رفت بالا، نمودار اومد پایین، بخرم نخرم، کی بفروشم کی نفروشم، رو چه قیمتی بخرم رو چه قیمت نفروشم، این دقیقاً پترن ریکگنیشن یه جورایی و دقیقاً کاریه که به نظرم فیت AIه. منتها بحثای وجود داره که چرا AI هم شاید خیلی خوب نباشه، چون بحثای انسانیش الان خیلی زیادتر شده. میدونی یعنی استاک مارکت هم به استاک مارکت قدیم الان دیگه مثلا بعد از به وجود اومدن پلتفرمایی مثل رابین هود و ولت سیمپل و این همه اپلیکیشنی که تو میتونی بری استاک بخری، یه مقداری چون قدرت از دست اینستیتوشن ها اومده دست آدما مثل گیم استاپ و ردیت و اینا، آدما یه مقداری راحت تر میتونن
کلمه گیم کردن سیستمو نمیخوام به کار ببرم، ولی تعداد تغییراتش بالاتره. یعنی یکم هم متمرکز شده، هم دوباره دیسنترالایز شده. آخه دیسنترالایز شدن هم یه جوری تمرکز میتونه به وجود بیاره دوباره یه جایی، میدونی؟ یا مخاطب جدید بیاره. من به نظرم کسایی مثل رابین هود و اینا کسایی آوردن توی بازار که نبودن اینها. مثلا حالا الان به جنریشن زد خیلی معروف شده میگن، ولی به نظر من اون تعطیلیایی که توی در حقیقت کرونا خورد و اون پولی که دولت داد به همه آدما داد، به جوونام داد و جوونا اومدن رابین هودی بود و اومدن اونجا یه کامیونیتی جدیدی شکل گرفت. ولی کاملا درست میگی. من بیشتر حالا برگردم به اون قسمت هوش مصنوعی که اون برای من جذابه. این مدتی که دنیای کریپتو تو ایران جدی‌تر دنبال میشه، احتمالاً اسم والکس رو زیاد شنیدی. یه پلتفرم ایرانیه که تونسته تو این فضا جدی ظاهر بشه و تمرکزش روی ساخت یه محیط امن و حرفه‌ای برای معامله رمزارزاست. به مرور هم تونسته جای خودش رو تو اکوسیستم کریپتو ایران تثبیت کنه. والکس یه تیم داره از متخصصای فنی، طراحا و آدمای خلاقی که روی تجربه کاربر و توسعه محصول تمرکز دارن. الان دارن تیمشون رو گسترش میدن. از برنامه‌نویسا و توسعه دهنده‌های متخصص در حوزه بلاکچین گرفته تا توی حوزه‌های مثل توسعه، طراحی و مارکتینگ. اگه فکر می‌کنی میتونی توی همچین تیمی تأثیر بذاری، رزومت رو بفرست به hr@volex.net. به ما وقتی میگیم هوش مصنوعی، خب ما ماشین لرنینگ و این چیزا شاید 30-40 سال سابقه داره راجبش داریم صحبت میکنیم، ولی ما چند مدل هوش داریم. اگه بخوایم بگیم اینو میخوام تفکیک کنم که چرا از الان به نظر من بازی کاملا متفاوت میشه و تو خیلی حوزه ها انسان به سمت بازنشستگی میره یا بلا موضوع شدن، دیگه موضوعیتی نداره، بهتر بره یه کار دیگه بکنه که خوبم هست. به نظر من همیشه تو اتفاق افتاده دیگه. مثلا میگن 200 سال پیش 80% آدما کشاورزی میکردن، کشاورزی از بین رفت. معنیش این نبود آدما بیکار شدن، معنیش این بود آدما کارهای باحالتری پیدا کردن برن دنبال اونا رو برن انجام بدن. خلاقیت بیشتره به نظر من میشه موضوع انسان. خب هوش مصنوعی که ما داشتیم، اون سیگنال پروسسینگ، ما یه سری هوشا داریم که این بین همه حیوانات مشترکه. یعنی مثلا شما فرض کنید هوش فیزیکی، مثلا شما حالا انسان یکم پیشرفته تره، مثلا شما میتونید بری بازی یاد بگیری، تنیس بازی کنی، رانندگی کنی. اینا هوشاییه که شما در لحظه یه اکشن میاد شما ریاکشن میدید. موتور کنترل اینا. خب این یه مدل هوشه، هوش سیگنال پروسسینگ که اینا اومدن تو مارکت و اینا شاید موفق بودن، یه عده موفق بودن ولی خیلی موفق نبودن، به خاطر اینکه مارکت 2 تا بحث داره. شما راجع به بازار که صحبت میکنی، یکی مبادله کردنه. اینایی که قدیم‌تر بودن میومدن سیگنال پروسسینگ میومدن ببینن کجا داره یه معامله‌ای صورت میگیره، حدس بزنیم این معامله چیه، کی پول داره میخواد بخره، کی داره میفروشه، پول کی بیشتره، ما هم بریم سوار این موج شیم و یه سریع سود بگیریم و از بازار بیایم بیرون. این میشه یه مدل از اینایی که بودن، یعنی این شرکتایی که ترید میکردن، هج فاندا بودن غیره، و میومدن مثلا بر اساس اطلاعات و سیگنالا با سرعت میخواستن معامله بکنن و سریع سودی از بازار بگیرن. این یه نوع نگاهه. یه نگاه دیگه هست بهش میگن سرمایه‌گذاری ولیو اینوستینگ. این مارکت سکندری مارکت بهش میگن بازار ثانویه. یعنی چی؟ اونجا یعنی داره یه سری اوراق، یه سهام شرکتی معامله میشه ولی ارزش اصلی از خود شرکت داره میاد، از درآمد شرکت داره میاد. یعنی چی؟ یعنی اینکه شما انویدیایی که 20 سال 30 سال پیش مثلا ارزش بازارش شاید 2 میلیارد دلار بوده، امروز شده 4000 میلیارد دلار، 200 برابر شده، به 2 میلیارد شده، 4000 تا، خیلی رشد بزرگیه. اینو شما فقط می‌خواستی بیای سیگنال پروسسینگ ببینی کی خرید کی فروخت، از اینجا به جایی نمیرسیدی. باید میفهمیدی که توی شرکت چه اتفاقی داره میفته و این چه اتفاق تکنولوژیکی میذاره. چند تا چیز بوده. من میگم خود مدیر عامل انویدیا هم نمیدونسته، این رو نمیتونسته تحلیل کنه. کازن افکت بهش میگن دیگه، میگن که علت و معلول، یعنی این علت و معلولات چجوری پشت سر هم قرار گرفته تا رسیده به اینجا. خب اینا اول اومدن کارت گرافیک درست کردن مثلا تو انویدیا، بعد این کارت گرافیک توی کریپتوگرافی اومدن یه جا گذاشتن واسه پروف آف ورکی که تو بیت کوین بود، یه مدل پیچیده‌ترش واسه ایتریوم گذاشتن. این اولین موجی بود که انویدیا رو آورد بالا. بعدش همون اومد این فرق جی پی یو با سی پی یو دیگه. سی پی یو که قبلا معروف‌تر بودن شرکت اینتل دچار مشکل شده. سی پی یو چیه؟ سی پی یو شما فانکشن کاستوم بهش میدی انجام میده. جی پی یو چیه؟ جی پی یو مثل کارگریه، یعنی شما اومدی یه کار، یه تسک خاص رو میخوای تو مقیاس بزرگ تکراری انجام بدی. این میشه جی پی یو که برای اتریوم کاربرد پیدا کرد. بعد اومد برای هوش مصنوعی هم کاربرد پیدا کرد، چون اونجا شما یه شبکه عصبی مشخص دارید، میخواید ورودی خروجیش رو تو مقیاس بالا انجام بدید. بنابراین جی پی یو یهو جایگاهش اومد از سی پی یو بالاتر. اینو به نظر من اگه کسی میگفت 20 سال پیش ما میبینیم، به نظر من هیچکی نمیدید. جنسن هانگ ولی
مدیر عامل این ویدیو یه نیمچه، حالا نمیگم ادعا، ولی یه طورایی هم پاش وایساد. آره میدونی، ولی قبول دارم که خودش گفت لاکی شدیم. یعنی آره. یعنی چند تا مایلستون داشتن که اگه این مایلستون اتفاق نمیافتاد شاید این ویدیو میمرد. میدونی، یعنی به قول تو مایلستون کریپتو اگه اتفاق نمیافتاد ماینینگ، چون رو 2 تا موج سوار شد. بله میدونی، یعنی یه بار رو موج کریپتو سوار شد این جی پی یوش. چون نکته‌ای که وجود داره اینه که این ویدیو، خب ماها که کیس خودمون سر هم می‌کردیم و بچگی تو کامپیوتر پایتخت، آفرین، خب جی فورس و نمیدونم کارت میرفتیم خودمون اینا رو جدا می‌خریدیم، میرفتیم بازی‌ها رو نگاه می‌کردیم چی می‌خواد، چه کارت گرافیکی باید بگیریم. و خب این ویدیو رو ما برای ما یکم نوستالژیک هم هست. یعنی ممکنه حالا خیلی این ویدیو رو الان به عنوان به خاطر اینکه بزرگترین کمپانی دنیا شده میشناسن، ولی برای ما خیلی حس نوستالژی هم داره دیگه. و دقیقاً. ولی به قول تو، ولی همون موقع که ما میرفتیم پایتخت فکر می‌کردیم که گرافیک مثلا این بازیه بهتر بشه. هیچ وقت فکر نمی‌کردیم این قراره این کارو اون کارم بکنه. خیلی تخیل می‌خواست که شما بتونید اینا رو ببینی، یا دانش خاصی می‌خواست. حالا بخوام برسونم به جاهای دیگه، اصلا شما تو مارکت چیزی که می‌بینید پر از این هاست. یعنی چی؟ یعنی اینکه شما یه چیزی بوده که هیچ کسی نمیتونسته ببینه. و به نظر من این هوشی که الان به وجود اومده، جنراتیو ای آی، میگن فرق انسان با موجودات دیگه اینه که میگن انسان موجودی سخنگوه. حالا این یکی از تعریفاست که میکنن. این سخنگویی چی داره، چی برای انسان به وجود آورده؟ اینکه بشینه مفاهیم و ایده ها رو بچینه پشت سر هم، بهش میگن چین آف تات دیگه، زنجیره فکر، همون زنجیره علت و معلول. بشینه استدلال کنه یه چیزی رو متوجه بشه که خودش هم نمیدونسته، کسی هم تا حالا کشفش نکرده بوده، و این کشفیات بیاد رو هم تلمبار بشه شده این علم و این دانشی که امروزه. بازارم دقیقاً این شکلیه. یعنی شما اگه بتونید توی هر صنعتی، توی هر شرکتی، هر جایی که هستی، بتونی بشینی اینا رو بچینی کنار هم دیگه، مثل حل معما، حل پازله، اینا رو بچینی کنار هم دیگه، یه دفعه یهوی آها مومنت، یه لحظه‌ایه که پیدا کردم اونجا ممکنه به وجود بیاد. و به نظر من این جنراتیو ای آی مخصوص این کاره. یعنی شما اگه بتونی اینو جوری تنظیمش کنی، جوری بچینیش که بشینه با خودش صحبت کنه، استدلال کنه، مثل جوری که ما میکنیم، خستم که نمیشه، که میتونیم هزاران ایجنت، هزاران در حقیقت اشخاص رو شبیه سازی کنی، مثلا اشخاص با تخصص مختلف رو با این جنراتیو ای آی شبیه سازی کنی، اینا رو بذاری کنار هم، بگین آقا بشینید با هم دیگه مباحثه کنید، شما پیدا کنید، صبح تا شب بشینید فکر بکنید. و شاید شما بتونی انویدیا 20 سال دیگه رو امروز پیداش کنی، یا یه شرکت دیگه اون 10 سال آینده رو امروز پیداش کنی. این دیگه به اینکه کی تو بازار داره چی خرید و فروش میکنه، این دیگه خیلی مهم نیست. شما اون ولیو رو دارید پیدا میکنید. و تجربه منم توی بازار نشون میده بیشترین سود به درد بخوری که یه نفر تو بازار میتونه بکنه و اونو از این رو به اون رو بکنه اینه. نه اینکه بشینه 24 ساعته پای سیستم، پای کامپیوتر، ببینه چی رفت بالا بخره، چی اومد پایین بفروشه. این معمولا میره توی زیرو سام گیم، یعنی بازی با جمع صفر، و شما میری و حذف میشی، احتمال باختت زیاده. یه سری بانک‌های بزرگ و اینا مثلا میگن 2% 3% برنده داره، 97% بازنده داره، مثل همین فارکس و اینا که الان خیلی تبلیغ میکنن. مطمئنا 97-98% بازندن توی این بازار. یعنی اونایی هم که میان به عنوان مربی و اینا تبلیغ میکنن، اینا یه دیلی مثلا با اون بروکر دارن که مشتری بگیرن و این مشتری‌ها میان اونجا لیکوید میشن، تموم میشه میره. ولی شما اگه بخوای بری تو بازی ولیو اینوستینگ و سودای عجیب و غریب و رشدای عجیب و غریب بگیری، این بازیش این شکلی هست. شما باید بیای یه زنجیره اتفاقات و یه ولیو، یه ارزشی رو قبل از بقیه ببینی. و من خودم وقتی نگاه میکنم توی این 10-20 سالی که توی این کار بودم، مهمترین سودام مال این قسمت از تحلیل ها بوده، نه اینکه من یه تشخیص دادم اینو دارم میخرم میره بالا منم بخرم. اصلا این شکلی نبوده. بنابراین سیج شود بر اساس ایده شکل گرفته که ما بیایم اون کاری که میکنیم که بیایم پیدا کنیم یه چیزی مثل انویدیا که چه و چه شود، چه میشود، یا اگه بشه چی میشه که فارسی بخوایم بگیم، اینو ما چجوری درست کنیم، این هوش مصنوعی رو بهش یاد بدیم، اطلاعات خوب بهش بدیم، ایجنت ها رو ترین بکنیم، اینا رو بذاریم یه ارکستریشن، یه رهبر ارکستر بذاریم، اینا رو بشونیم، بگیم آقا شروع کنید با هم دیگه صحبت کنید، فکر کنید و پیدا کنید به من بگید. این ایده اصلی کور فنی سیج شده. تو بک‌گراند تحصیلی چیه؟ من مهندسی برق خوندم توی ایران، بعدش توی فرانسه فوق لیسانس و دکترا در حقیقت رشته اینفورمیشن تکنولوژی، نرم افزار، کامپیوتر ساینس، در حقیقت کامپیوتر ساینس اینفورمیشن تکنولوژی، و دکترا معماری نرم افزار خوندم. این بک‌گراند من پس برق و مهندسی و کامپیوتره. ولی کار من بیشتر کار بین رشته‌ای بوده. یعنی من اومدم از یه جای شروع کردم
برای مثلا سولوشن‌های آیتی و کامپیوتری واسه بازار سرمایه درست کردن، ولی خودم هم دوست داشتم. یعنی خیلی قبل‌تر، مثلا حدود 20 سال پیش من یه تریدینگی رو شروع کرده بودم. حالا یه سری اتفاقاتی افتاد، یه دوست عزیزی داشتم که با هم دیگه تا هم مدرسه و دانشگاه و همه جا با هم دیگه بودیم. این یه زمانی بعد برجام که برگشت ایران، این توی کانادا یه MBA فایننس کرده بود، رفتیم M&A با هم دیگه انجام بدیم تو ایران. یه یادگیری هم اونجا داشتم. بنابراین این جمع شدن بین رشته‌ای باعث شد که از اون ایجاد و به وجود آوردن سولوشن، مثلا من تریدینگ پلتفرم ساختم، بک آفیس، الگوریتمیک تریدینگ، همه اینا رو من روشون کار کردم. ولی از یه جای دیگه اون بعد سرمایه‌گذاری و کورپوریت فایننس و حالا مالی شرکتی فارسیشو بخوایم بگیم، یا M&A ادغام و تملیک، این که شما بری شرکت تصاحب کنی، اصلاح ساختار بکنی، یا بحث حقوقی. مثلا ما یه زمانی حتی داشتیم کار می‌کردیم که بیایم یه باند و یه اوراق بدهی ایرانی رو تو لندن هم بذاریم که خورد به دیگه انتخابات ترامپ و رفت کنار. این بک‌گراند من خیلی فشردش این کاراییه که گفتم. و علاقت به فایننس و چرا رفتین تو اینوستمنت؟ یعنی میخوام ببینم راست و حسینیش مثلا اپورتونیتی و اینطوری بود که آقا الان این با پول تو این بازی و توی ای آی بیاری با این قاطی بکنی، یا نه مثلا واقعا یه دلیل خاصی داشته شما به خاطر اینکه احساس کردین مثلا یه مزیت رقابتی دارین که میتونین این کارو بکنین، یا اپورتونیستیک بود و گفتین اینجا بازی جذابیه؟ کدومش بود؟ نه کاملا از تجربه و تخصص میاد و گذشته. یعنی من از همون زمان دانشگاه، حالا شخصیشو بخوام بگم، من به این نتیجه رسیدم که به نظرم این شکلی اومد که از توی کار مهندسی خیلی آپساید بگیم، اون بالایی که آدم میتونه بره توی موفقیت مالی بخوایم خیلی بگیم، حالا ساده‌شو بگیم، خیلی محدوده. و چیزی که پیدا کردم و به نظرم جذاب بود و دیدم مثال خیلی وجود داره، شما برید همین الان لیست ثروتمندترین آدمای توی لیست فوربس رو نگاه کنید، یه تعداد زیادیش به خاطر ارث بیزینس‌های فامیلیه که بهشون رسیده، یه تعدادش آدمای خاصی ان که حالا اومدن مثلا مایکروسافت و گوگل زده. خب اینا خیلی محدوده دیگه. مثلا شما میگن که بیل گیتسی که مایکروسافت زده، همزمان باهاش 40 نفر دیگه هم بودن. این همون کتاب فول بای رندومنس نسیم طالب دیگه، میگه شما همیشه موفقه رو میبینی، اون چند تایی که همونجا بودن و موفق نشدن رو نمیبینی، تعدادشون خیلی بیشتر بوده. پس اونم محدوده. ولی چیزی که شما میتونی ببینی تعداد زیاد و تکرار و موفق کسایی که کار مالی سرمایه گذاری کردن، تو همون لیست 2000 تا میلیاردر آمریکایی نگاه کنید، انواع جاهای مالی بودن، تو سرمایه گذاری بودن. این علاقه شخصی من بود که تو این حوزه ورود بکنم. بنابراین از همون موقع دنبال کردم و اومدم جلو. همونطور که همون تو قسمت دیگه هم گفتم ما چند مدل هوش داریم. با توجه به شناخت و دانشی که داشتم به این نتیجه رسیدم که این مدل هوش مصنوعی که الان داریم، جنراتیو AI، این میتونه تمام کارهایی که افرادی که تو حوزه مالی و فایننس دارن انجام میدن و انجام بده، خیلی هم بهتر انجام بده. یعنی من به نظرم این جزء حوزه هاییه که کلا افراد توش حذف خواهند شد. خیلی ساده. یعنی شما بعداً یک زمانی رو خواهید داشت که هوش مصنوعی داره تمام کار مدیریت سرمایه گذاری و پول و ثروت و همین کار شرکت‌های اسید منیجمنت و همین بلک راک که گفتی، وست منیجمنت و نمیدونم سرمایه گذاری و اینها رو داره میره انجام میده و دیگه خیلی آدمای محدودی ان فقط در حد مدیر و شخصیت حقوقیش باشن و اینها. دلیلش هم چیه؟ این کارها بسیار کارهای مشخص و رگولیتدیه. یعنی پلی بوکش، یعنی اون که کاری که میتونی انجام بدید چون بر اساس ریسک و پول و اینها بوده، انقدر چارچوب و مشخصات داره و شما بداهه پردازی لازم نیست بکنید در اون حد که خود به خود اون تسکا، اون کارها رو میتونید همه رو واگذار بکنید هوش مصنوعی براتون انجام بده. برای همین من این فرصت رو دیدم، گفتم خب اگه ما بیایم اینو اگه من نکنم یکی دیگه حتما انجامش میده. حتما این فرصت وجود مثلا من فکر نکنم در این حد باشین، در این حد این که میونه این همه آدمایی که میخوان این کارو بکنن کی برنده میشه، چون میگم جزء اون ایده های یونیک نیست، یعنی ایده ناولی نیست که هوش مصنوعی بتونه پورتفولیوی تو رو منیج کنه و برای تو سرمایه گذاری کنه و جای تو خرید کنه. اصلا اینجوری بله، بسیار محیط شلوغی، مدل‌های مختلف هست. بیشتر به نظر من بحث اپروچ کردنه. البته خب ببین اون کلاسیکش هم همینه، یعنی شما الان برید تو دنیا هزاران ممکنه مدیر ثروت و اسید منیجر، مهم نیست یعنی که حالا تعداد زیاد رقابت میکنن، ولی بله فضا بسیار شلوغ، آدمای مختلف با روش‌های مختلف و معماری‌های مختلف دارن میرن جلو و قطعا یکی یا چند تا که دارن
بهتر عمل میکنن و قراره بشن اون گوگل اینا. من نمیگم ما اصلا در اون سطح حد و حدود نمیخوام خودمون رو بذارم، ولی این فرصت یه فرصت واقعیه. ولی فکر میکنی آینده این قیافه بازی چطوریه؟ یه کمپانی خیلی خوب میبره و همه دوست دارن از اون استفاده کنن، یا میری از چندین و چند کمپانی اسید منیجمنتی که AI پاورد استفاده میکنی؟ به نظر من خیلی این احتمال زیاده که یه تعدادی قوی تر باشن. حالا اون پاورلا اینو میگه دیگه، ما یه پاورلا دیستریبیوشن داریم، میگه که ما یه سری قوی میشن و اون قوی‌ها قوی تر میشن. اینو ما همیشه توی کسب و کار و بیزنس دیدیم دیگه. مثلا یکی مایکروسافت میاد میشه مایکروسافت و دیگه مایکروسافته، دیگه کسی نمیتونه بره مایکروسافت بشه. خیلی ایلان ماسک داره مایکرو هارت میزنه. آره، حالا ایلان ماسک مثلا میاد، اونم باز میاد شروع میکنه انجام دادن، بازم اون هم کسی ایلان ماسک دیگه شاید نتونه بشه. میدونی یعنی خیلی بازیه که شما چون داری همیشه اون موفقا رو میبینی، اینا بالای 4 سیگما دیگه، یعنی توی اون نورمال دیستریبیوشن اون ته افتادن. اون میلیون ها و میلیارد هایی که دیگه رفتن توی مسیر و هیچی نشدن و حذف شدن رو آدم ها نمیبینه. اینجا به نظرم قاعدتا یه همچین فضایی به وجود میاد و یعنی مثلا شاید کسی که بیاد کار کنه شاید خیلی تا هدف معقولش این باشه که چطور با اون بزرگا و اینها یه جایی جوین بشه و کارشو بتونه ادامه بده تا اینکه خودش بخواد بشه همه چیز. خب ببین، بیا اینطوری ادامه بدیم که شما اومدین سیچود رو درست کردین و سیچود یه اپلیکیشن تحت وبه که با کمک هوش مصنوعی در حال حاضر میتونین پورتفولیوی خودتون رو منیج بکنین. البته این ورژنی که الان زدین شما بعد از پروداکت لانچتون که پروداکت لانچ موفقی هم بود و به اصطلاح به قول خودت اول دوم هفته شدین و کلی رشد کردین و کلی هم کاورج میدیایی گرفتین بابت این قضیه، با این حال اخیراً یه پیوت ریسک کردین. آره خیلی ریسک با شناختی که از مشتری پیدا کردیم. ببین ما اومدیم چیکار کردیم؟ ما اومدیم اول، حالا اگه بخوایم معماری تکنیکالی بگیم، ما گفتیم ما میایم اول اطلاعات رو دور پیدا میکنیم، اطلاعات رو پردازش میکنیم، اطلاعات پردازش شد اینو میرسونیمش به یه اینسایتی روی سهامی که مثلا توی بورس آمریکا وجود داره. خب به اینجا رسوندیمش. مثلا اومدیم گفتیم آقا این سهم به این دلیل خوبه، بده، بخریمش، بفروشیمش، ارزشای توش چیه، از ابعاد مختلفی که داشتیم. مثل تمام این تلگرام چنل‌ها که سیگنال میدن. ما سیگنال نبود، بیشتر تحلیل رو بدیم، دیتاشو بدیم، اینا که نتیجهش بشه سیگنال دادن دیگه. آره حالا سیگنال، آخه سیگنال که میگه، من خیلی میخوام بگم سیگنال به خاطر اینکه سیگنال که میگیم مثل اینه که میگیم آقا بخر بفروش، میره بالا میاد پایین. اینا مثلا من میخوام بیشتر از اون فضای فاصله بگیرم بیام تو فضای سرمایه‌گذاری بر اساس ارزش. یعنی آقا ما وقتی میگیم بخر منظورمون نیست 2 دقیقه دیگه بفروش. اینو میتونی بخری و نگهش داری. این یه نکته خیلی مهمه. چرا؟ چون ما با بازار کاری نداریم، ما با ارزشی که اون شرکت قراره تولید کنه و قیمت بره بالا با اون بیشتر کار داریم. نمیگیم بازار نیست، اونم هست. برای همین میخوام از این سیگنال، چون الان فارکس و کریپتو و اینا هم هست، میخوام این تفکیک یه جوری وجود داشته باشه. بعد چیزی که بهش رسیدیم از همون یوزرایی که توی پروداکت هانت و اینها گرفته بودیم این بود که کاربرا بیشتر دوست دارن یه مسئله ازشون حل بشه که آقا تهش ما چیکار کنیم. یعنی من فکر کنم که مثلا شما فرض کنید میزو میچینی، میگی آقا این هست 3-4 هزار تا آپشن میذاری، طرف باید بیاد یکی یکی نگاه کنه، مثلا خب خلاصش کردیم اومدیم گفتیم مثلا چی خوبه چی بده، ولی باز طرف باید بیاد فکر بکنه که خب حالا من بین اینا چیکار بکنم و اینها. پس به یه تصمیم گیری نیاز داره. ما اومدیم پورتفولیو رو اضافه کردیم که شما بیای بروکرت رو وصل کنید به سیچود، پورتفولیوت بیاد روی اون مثلا یه در حقیقت بینشی بگیری که خب حالا اوکی این پورتفولیویی که داری خوبه، بده. این میشه پیوته که کردیم؟ نه این فیچره در حقیقت. این یه فیچری بود تو هم ورژن قبلی، پورتفولیو رو اضافه کردیم. بعد اومدیم به اینجا رسیدیم که خب حالا ما بیایم چیکار کنیم. ما میایم اصلا یوزر تهش میگه که آقا شما اصلا بیا این حساب من، این اکانت من، اینو برای من منیجش بکن، یا حالت ویلز منیجمنت، اسست منیجمنت، اینو بیشتر دوست دارم، یا نه اصلا یه چیزی به من بذار که این برای من این رو منیجش بکنه. برای همین توی پیوتی که اتفاق افتاد ما اومدیم گفتیم آقا ما اصلا اطلاعات رو مجانی میکنیم، این میشه یه دونه کامپتیتیو ادوانتج، چون همین دیتایی که ما این سایت انقدر عمیق رو بذاریم همه بتونن ببینن، این معمولا کسی این رو الان
به عنوان سرویس مجانی نمیده. ما اینو پس مجانیش میکنیم. ما اومدیم مثلا ایندکس طراحی کردیم که حالا یکیش لانچ شده، یعنی اینکه خود هوش مصنوعی بر اساس اون تحلیلایی که درست کرده، مثلا فرض کنیم ما یه شاخص داریم تو بورس آمریکا S&P 500 500 تا شرکته که S&P میاد انتخاب میکنه، 3 ماه یه بار میگه آقا این شرکت‌های خوبن، از اینا خرید بکنید. ما بیایم بگیم که تو این 500 تا کدوماشو شورت لیست کنیم، مثلا 30 تا شما شورت لیست می‌کنیم، شما اینا رو بخر، ماهی یه بارم برات اینا رو میگیم که حالا این 30 تا مثلا 2 تاش کم و زیاد شد، این ایندکسه که فالو بکنید، که ایندکس ما درست کردیم با اطلاعات لایو بازار، داره از بازار بهتر عمل میکنه. و یه حالت دیگه همون حالت این شخصی سازیه، یعنی یه نفر بیاد بگه آقا من یه پرسشنامه پر بکنه، مثل اون چیزی که الان داره توی ولس منیجرها توی آمریکا داره اتفاق میفته، که شما میری یه نفر میاد توی بانک میشینه، شما یه پرسشنامه پر میکنی، میگی آقا من سنم اینقدر، درآمدم اینقدر، ریسکم اینه، هدفم تو زندگی اینه، غیره و ذالک، من چجوری سرمایه گذاری کنم که مثلا به اون اهداف برسم. اینو ما باز بیایم با هوش مصنوعی به صورت ددیکیتد انجام بدیم، این بشه سرویس اصلیمون. یعنی ما احساس کردیم تهش افراد میگن که اوکی ما اومدیم دیتا تو دیدیم، خوبه این خوبه این خوبه، چه کار ما بکنیم؟ ما بیایم اینو به شما در حقیقت خود پورتفولیو رو بدیم برای ما منیجش بکنیم. بنابراین این پیوتی بود که انجام دادیم، به جای اینکه بیایم سرویس دیتا بفروشیم، خود سرویس asset management و ولس منیجمنت بشه بیا در حقیقت اون کار اصلی که ما انجام میدیم. و من این فیدبک رو داشتم یعنی روزی که شما لانچ کردین و علی دمو کرد که در حقیقت من هی توی این سیچود میچرخیدم و اینطوری بودم که الان من از این سایت چی میگیرم، و در واقع آخرش یه سیچود اسکور بود که داشت لو صرفا به من میگفت این استاک خوبه یا این استاک خوب نیست، یا این الان وقت خریده یا وقت خلاص. اینو نمیگفت، فقط میگفت مثلا یه عددی میداد، یه اسکوری میداد. این برای من به اندازه کافی جاذبه نداشت که من بخوام یه پول ماهانه‌ای رو به عنوان سابسکریپشن بدم که به این دیتا اکسس داشته باشم. حتی الانم که سری قبل داشتیم با هم دیگه صحبت میکردیم، به نظر من سیچود هنوز کار من رو راه نمیندازه. میدونی کار من کی راه میفته؟ که فکر میکنم حالا قدم‌های طبیعیه که شما باید فعلا بردارید تا برسید به این مرحله. فکر نمیکنم چیزی که من الان میخوام بگم لزوما اینم خیلی ایده‌ای عجیب غریبی باشه. من اتفاقا دلیلی که آدما میرن از S&P 100 و S&P 500 و اینا خرید میکنن و جای دیگه خرید میکنن یا ایندکس فاندا رو میگیرن، اتفاقا به خاطر اینه که میخوان اون ریسرچر رو نداشته باشن یا اونقدر دیگه دیپ نیست. تو همین که اصلا میدونی S&P 500 وجود داره یه ریسرچی کردی اصلا، ولی دیگه بیشتر از این حوصله تخصصی رفتن و من برم حالا اینو ریسرچ کنم، و تو میخوای عام بیشتر مردم میخوان حداقل تو این بازی شرکت داشته باشن، پولشون توی حسابهای بانکیشون نخوابیده باشه و حداقل در گردش بازی سرمایه‌گذاری باشه. و خریدن سهام و برای خیلی از آدما خریدن سهام و هولد کردن و نگه داشتنه. یعنی من فکر میکنم، من به عنوان یه فیدبک از بیرون احساس میکنم یه مقداری برای شمایی که توی بازی هستین، شناختن یوزرتون و این که MVP این پروداکت چطوریه و یوزرتون کیه، میتونم بفهمم چرا میتونه سخت باشه. به خاطر اینکه یک هم خودتون احتمالاً تو این بازی بیشتر شرکت میکنین و هم طول خودتونه و یه بایس و یه نظریه‌های نسبت به این قضیه دارین که شاید میخواین یه تولی درست کنین که برای آدم‌ها بخوان استفاده بکنن، یه جاهایی رو در این که یوزرتون کیه خطا داشته باشین. و به نظر من اتفاق توی پیوت اولتون هم افتاد، یعنی این که سیگنال صرفاً دادن، تو بیشتر به نویز به زندگی من داری اضافه میکنی. من 1000 تا تول داشتم و قبل استفاده میکردم، آره دنبال یه سیگنال سادم، ولی حالا باز باید یه سیچود اسکوری هم به زندگی من اضافه شد الان، که حالا احتمال این که این اسکورم تقریبا با اسکور جای دیگه یکی باشه یا حالا اختلاف 20-30% داشته باشه، شاید برای من یوزر فرق نکنه. کلهم میدونی کی برای من این بازی خیلی فرق میکنه؟ زمانی برای من این بازی خیلی فرق میکنه که آقا من یه پولی رو بسپارم به AI یا پورتفولیومو بسپارم به AI و AI بگه داداش خیالت راحت دیگه، برو بازی بعدیت، این دیگه دست من خودم برات میفروشم، من خودم برات خرید میکنم. به خاطر اینکه به نظر من پیک کردن استاک و خریدش اونقدر کار پیچیده‌ای نیست، میدونی، با توجه به طولای الان و این همه برای دیتا هست دیگه، فوقش هم چت جی پی تی، آقا 10 تا استاک بگو من بخرم، دون مادرت من اذیت نکن. جایی که اذیتت میکنه اینه که میخوای این استاک‌ها رو
اگه میخوای سود تر و تمیز داشته باشی، خرید و فروش تو زمانهای مناسب دیگه. میدونی حالا نمیخوام لزوما بگم تایم کردن مارکت، ولی اگه قرار باشه بخری و هولد کنی که میشه عموم مردم که مثل من، این به نظرم خیلی کار پیچیده. اگه قرار 10 تا استاک بخری که در 5 6 سال نگرش داری، یا فوقش مثلا 2 ماه یه بار 3 ماه یه بار یه دستی به ریبالانس کردن پورتفولیوت بکشی، این دیگه طولی مثل سیچوت برای من نمیخواد. من به چت جی پی تی هم بگم داداش یه نگاهی بکن. من خیلی کاری که میکنم این که اسکرین شات میکنم یا سی اس وی میگیرم، میدونی. بعدش بین همه ای آی ها مثلا با گراک بیشتر صحبت میکنم فاینانشیالی، چون دیتای توییت ها رو میخوام ببینم آقا برو نگاه کنیم الان راجع به اینا چی دارم میگم، به نظرت کدومو بخریم خوبه، میدونی. اینو من انجام میدم. ولی تو میای میگی من سیگنال بهت میدم، یعنی چی؟ یعنی که من تو انتظار دارم که ریبالانس هم تون بکنی، میدونی. بعد اینجوری میشه که این الان یه تضادی داره با منی که میخواستم هولد کنم برای مدت زمان زیادی، و حالا این طولی که داره از من انتظار خرید و فروش داره، میدونی. من اون آدمه نیستم که بخوام تون خرید و فروش بکنم. از یه طرف دیگه میتونی این ادعا رو داشته باشی که اگه خرید و فروش خیلی سریع انجام میدی و میخوای بالا پایین بکنی، پس تو تقریبا یه کاربر نسبتا حرفه‌ای تری هستی که اون وقت دوباره آرگیو کردن این که طولی مثل سیچود اصلا اونقدی طول حرفه‌ای هست، و تو میخوای بری از طول حرفه‌ای تر استفاده کنی. یعنی به نظر من شما الان توی سیچود، این البته نظر منه، توی سیچود شما بین این که یه طول حرفه‌ای میخواین باشین و یه طول ساده تری میخواین باشین، مثل ول سیمپل که کانادا میگه آقا به جای که پولتو بذاری تو بانک، حداقل پولتو بذار اینجا، میدونی. حالا من اینجا یه ای آی تاچ هم روش میکنم، برات یه مقدارم با این پول بازی میکنم، بهتر از اینکه تو حساب چکینگت باشه، تو حساب سپردت باشه، میدونی. بهتره که بیا اینجا حداقل باشه بازی باشه که سودی هم بخوای توش داشته باشی. اون یا حسابای سیوینگ بانک‌ها که اصلا به نظر من خنده داره پولت بخواد اون تو بخوابه. و بعد به نظر من یه چالنجی که شما اینجا داری اینه که این طوله سمت کدوم یوزر داره میره؟ یوزر حرفه‌ای داره میره یا یوزری که خیلی حرفه‌ای نیست و میخواد به ای آی اعتماد کنه و پولش بالا پایین بشه؟ و این به نظر من این خیلی وسط نداره، میدونی. شما اومدین به نظرم وسطشو بگیرین و به من بگو که چون این پیوت رو کردین این حرف چقدر درسته. یعنی من دید من اینطوریه که من یا خودمو کاربر حرفه‌ای میبینم، میخوام از پولای خیلی حرفه‌ای استفاده کنم، شورت کنم، نمیدونم اینجا تایمش کنم، اونجا بگیرم این نمودارا و این کندل چارتا رو اینا رو نگاه کنم ببینم کی بخرم کی نخرم، یا واقعا میخوام بسپرم بازی رو به دست ای آی تا یه حد خیلی خوبی با یه ریسک نسبتا منطقی، بگم آقا خودت برو بازی رو ریبالانس و بالانس بکن. وسط به نظر من نداره که حالا فقط بیا به من یه سیگنال بده بگو بخرم، بعدش هم حالا هر از گاهی به من این سیگنال رو بدی، چون تو از من داری درخواست می‌کنی من لاگین کنم سیگنالاتو نگاه کنم دیگه. دقیقاً داری درست میگی. خیلی نگاه و چیزی که دیدی درسته. ببین من اصلا بخوام اینجوری بگم، مثلا اینه که من بگم که مثلا سیچود رو برای خودم ساختم، فرض کنیم مثلا اینجوری بگم نگاه ترش که آقا من بیام اینو بسازم خوب بشه به یه جای خیلی خوبی برسه، اصلا من کل این چیزی که دارم سرمایه‌گذاری میکنم و بدم دستش بگم آقا دیگه تو اینو بچرخون من برم به کارهای دیگه‌ام برسم. و اتفاقا تستی هم که تو راه میزدم همین بود. ولی یه نکته‌ای که اینجا شاید باعث میشه که ما این همه مراحل رو بریم، یکی اقتضاعات حالا کسب و کاری و بیزینسی و فاندریزینگی که داشتیم شاید بود که روش تاثیر میذاشت. یکیش هم این بود که شما به اون مرحله و اون ادعام بخوای برسی خودش کار سختیه. من خیلی مثلا به بک تست اعتقاد ندارم، چون میگم بک تست توش اون لوپ پازیتیو فیدبک ممکنه وجود داشته باشه، شما اطلاعات خود تایید کننده داشته باشی و اون درست نباشه. من می‌خواستم ما یه لایو تستی داشته باشیم، ببینیم مثلا این چیزی که داره، ما یه تئوری داشتیم، یه نظریه داشتیم که آقا این هوش مصنوعی این میتونه. یه معماری هم داشتیم گفتم آقا معماری ما هم خوبه چون ما بلدیم میدونیم چه شکلی، اینم معماری خوبیه. حالا شروع کردیم اینسایت درست کردن تو لول اول. این اینسایت هم دادیم به یوزر به عنوان پروداکت، ولی فکر خودمون این بوده که خب اوکی این اینسایت ها بیاد 5 ماه 6 ماه جنریت بشه، ما اصلا ببینیم این کوالیتی کیفیتش چیه، که بعد ما دیدیم خب نه این کیفیتش خوبه، الان میتونیم یه ادعای دیگه هم باز بکنیم، بیایم بگیم که همون که میگی. ولی دقیقاً این کارو من خودم هم میکردم، یعنی میمدم سیچوتو باز میکردم، میگفتم خب الان میخوام بریم تو مارکت، ما بازار رو میخوایم بریم شکست بدیم دیگه، مثلا ایدهمون اینه دیگه، میگم آقا این همه یه میز یه مغازه سوپرمارکت 4000 تا دونه محصول چیدن، من کدوما رو باید بردارم؟ آخرش خب میای تو سیچوت هم همین حرفی که زدی، میشینی میخونی میبینی یه روز وقتتو گرفت. اصلا سختی این کار همینه که میگی، یعنی شما به نویزت اضافه میشه، باز میگه آقا والا من چیکار کنم، این که اینو میگه، اون سایت هم که اونو میگه. من باز نشستم، من خودم مثلا یه بار نشستم پای سیچوت، دیدم 4 ساعت وقت گرفت تا از تو سیچوت من بخوام یه لیستی درست بکنم.
و همه ایناست که ما میگیم آقا ما میخوایم برسیم به جایی که کل این بارا رو AI برداره. بعد تازه آخرش هم دوباره اون لیست رو به من دادی، من باید برم توی بشینم دکمه رو بزنم. آره اون تازه لاگین کنم برم به استاکر رو پیدا کنم اون رو بخرم. یعنی فقط در حقیقت آخر داری من یه استاک میدی سرچ بکنم که من این کاره رو آلردی با چت جی پی تی دارم میکنم. آره میدونی اون یوزری که این کارو میکنه اون کارم میره انجام بده. اصلا احتمالاً اون یوزر رو میخوای ولی اون کارو داره میکنه. دقیقاً. من فکر کنم یوزری که وجود داره، مثلا من توی از کسایی که پادکست تو رو دیده بودن، از دوستایی که تو آشنا و فامیل بودن، میگفتن آقا بیا آقا این حسابو بگیر کارشو انجام بده، اگه اینو داری من اینو میخوام، ولی اینکه من بیام بشینم پای سایت تو نگاه کنم اینا این کار من نیست. دیدم هر چیز درستی است. برای همین تمام اینا این بود که ما بیایم در حقیقت اون دیتا، اون آنالیتیکس، اون چیزی که داریم میدیم رو اولا مجانی بکنیم، این کامپتیتیو ادوانتیج بشه، چون خیلی کلی سایت الان شاید صدها سایتن که دارن همین کارو میکنن، یه بخشش مجانیه یه بخشش دارن فی میگیرن. اون در حقیقت بشه اونجایی که ما یوزر رو اترکت میکنیم، جذبش میکنیم، میگیم ببین ما کارمون خوبه، تحلیلمون خوبه اینها، و یوزر رو برسونیم به اونجا که بیاد همین بشه. یعنی مثل یه شرکت ویلث منیجر یا اسید منیجر بگه آقا این حساب من دست شما اینو با همین ای آی منیجش این ایده اولیه‌تون بود ولی ها این ایده خیلی اولیه بود. اول همین فقط بود. می‌خواستین اصلا یه سافر بدید به فاند منیجرها. دقیقاً. ما ایده اولیمون بود که اصلا ما یه فاند داشته باشیم، فاند رو بیایم با ای آی منیجش بکنیم. اون اقتضاعات بیزینسی و فاند ریزینگ و حالا اینکه پروداکت دیزاین کنیم و بچرخیم، اینا در حقیقت همزمان با اون تجربهمون حرکت هم کردیم، این پروداکت رو تغییرش دادیم. آخه این ایده هم همیشه تو این سرویس هایی که قول میدن که من پول تو رو میتونم زیاد بکنم، اینطوری که تو اگه تونستی یه الگوریتمی پیدا بکنی که پول ساز باشه، چه کاری بیا دموکراتایزش بکنی به دست مردم، خودت هی میشینی توش پول میسازی دیگه. میدونی تو وقتی طول رو میای میدی دست مردم، یعنی اونقدی هم مطمئن نیستی. یعنی اومدم ریسکمو پخش کردم بین هممون با هم بریم این سرویس ها رو امتحان کنیم. دقیقاً این حرف درستیه. از یه نگاهی یه چیز دیگه من میخوام بهش اضافه بکنم، این که دقیقاً اون جوابه رو من دادم یه بار، هم گفتم که یعنی ما هم فرض کنید ما یه تئوری داریم، یه ایده داریم، روش اجراش هم میدونیم، میگیم اینم همه کارا رو میکنه، این چراغ جادو رو ما پیدا کردیم، ولی باز بالاخره شما به زمانی نیاز داری که مطمئن شین داره کار میکنه. و من به این نتیجه رسیدم که الان دیگه با اون دیتایی که ما داریم، اون شاخصی که درست کردیم از ژانویه تا الان، مثلا میبینیم خب یه 2% نسبت به S&P ما مارجین گرفتیم، بهش میگن آلفا دیگه. یعنی شما از شاخص بازار بهتر عمل کنی، یه مطلوبه تو بازار. ولی اینو میخوای به قول بدی به آدم‌های معمولی، یعنی میخوای بگی آقا من قول من اینه که از S&P 100 بهتر پرفورم میکنم؟ نه، شما این قول رو نمیتونید بدین. شما ببینید اصلا وقتی میری تو فضای ویلث منیجمنت و اسید منیجمنت، تو فضای قول دادن نباید وارد بشه. این جزء میگن پرکتیس‌های غیر اخلاقی وارد میشه دیگه. یعنی حالا با منظورم حالا تکنیکالیتیش نبود، منظورم اینه که ولی ما میگیم ما هیستوریشو میدیم، میگیم آقا نگاه کن از روزی که این لانچ شده این انقدر بهتر بوده، این به خاطر این ای آی که ما داریم داره تا الان اینجوری بوده. میدونی من حرفم از منظورم از این حرف چیه؟ من دنبال اینم که ببینم تو مشتری ایدئالت برای این تول کیه؟ کسی که میخواد از S&P 100 هم بهتر عمل بکند، این میشه مشتری تو که میشه همون یوزر حرفه‌ایه که یوزر حرفه‌ای هم تول سافیستیکیتد تری به نظر من میخواد، یا میخوای یه آدم معمولی که یه حسابی پولی داره و اتفاقا از این بازی خیلی هم خوشش نمیاد، خیلی هم اهل این کانسپت ها نیست، فقط بگه آقا پول منو بدی به ای آی منیج کنه من راضیم، شاید لزوما این که از تو اندازه S&P 100 هم پرفورم بکنی هم هپیه. خب ببین الان توی چیزی که تو ویلث منیجر وجود داره، شما پروداکت تو برای همه اینا تنظیم میکنی. این موضوعی که داری بهش اشاره میکنی بحث ریسک دیگه، ریسک منیجمنت. آدما با ریسک پروفایل مختلف میاد. یکی میاد میگه آقا من نمیخوام از اصل پولم هیچی از دست بره، حالا اگه سودم کردم خب خیلی هم عالی، هر چی بود اوکیه. اونش همون مثلا ول سیمپل و چیزای این شکلی که مثلا میگه آقا سالی 4% به من سود بده، پولم ولی تکون نخوره. خب برای همین من گفتم ما یه چیزی داریم، اینا میره دیگه تو خیلی بیزنس هایلی رگولیتد یا خیلی قانون و مقرراتی تو آمریکا، تو همه جای دنیاست. شما کسی که میاد سمتتون، ما دیگه داریم به این سمت میریم دیگه، اگه بریم مجوزش رو بگیریم خود به خود باید همه این کارا رو انجام بدیم. شما باید بیای یوزرتون رو اون اول مثل همون اورژانس که میان تریاج میکنن، اونجا باید بیای شما اینو بگی که آقا این یوزر من چه یوزریه، چه پروفایلی داره، ریسک گریز، ریسک میخواد بکنه، حرفه‌ایه، پولش زیاده کمه، همه اینها. بعد اونجا میتونید بهش ادوایس تازه بدی
یعنی به تو میگه آقا من برای تو فقط میرم پولتو میذارم تو بانک سالی 4% بگیر به خاطر این پروفایلی که داشتی. یکی دیگه میاد میگه نه آقا مثلا شما فرد آدم سرمایه‌گذار حرفه‌ای خودت حساب میشی، سرمایه‌ات زیاده، کلا 5% پولتو دادی دست من، دلت میخواد ریسک کنی، من به تو یه پیشنهاد دیگه میدم، از اون اگه بشه چی میشه آبت پیشنهاد میدم که اگه مثلا پولتو تو میخوای برای جذاب پول 2 برابر بشه، حالا یکم هم ضرر شاید کردی قابل تحمل برات باشه. بنابراین همه اینا رو ما باید تفکیک بکنیم و توی این حالتی که الان ما گذاشتیم همه اینا رو دیدیم. یعنی یه حالت داریم که ایندکس رو بخواد فالو کنه، اون ایندکس ما ریسکش پایینه. چرا؟ چون S&P 500 خودش یه بار غربالگری شده، خود اون S&P اومده گفت آقا اینا شرکتایی که یه مینیممایی رو دارن، ما گذاشتیم این تو. حالا ما اومدیم از توی اون یه سبد برمی‌داریم، میگه آقا به نظر من از توی این 500 تا این 30 تاشو مثلا انتخاب بکن. این همچنان ما ریسک یوزر رو خیلی بالا نبردیم، بهش هم نشون میدیم که آقا بر اساس این انتخاب ما یه مقداری داری بهتر میشی. اون میشه مرحله آخر که گفتی، یعنی یه یوزر میاد بر اساس یه فرم پر میکنه، فرم استانداردیه تو رگولیشن. شما میگه آقا من این یوزر رو میذارمش توی این کاتگوری، پس به تو من فقط این دسته از پیشنهادها رو میدم با این مدل از ریسک، این ابزار رو بهت پیشنهاد میدم و اینو AI میتونه هندل کنه. ولی هدف نهایی پس چی هست؟ هدف نهایی این هست که آقا همون که گفتی من اصلا میخوام اینو از سردردهای زندگیم، از وقتی که خیلی کار شما هر جوری هم بخوای حرفه‌ای باشی بسیار ازت وقت میگیره. یعنی شما اگه مثلا یه پورتفولیو رو منیج بکنی هم وقت زیاد میگیره هم استرس زیاد. من نیاز خودم اصلا دارم میگم. اینا جزء چیزاییه که شما حتی اگه حرفه‌ای هم باشی از یه سنی دوست داری رو میزت بری کنار. و من میگم که ما باید یه AI داشته باشیم. سیچوت هدفش اینه که شما بتونی بهش بسپاری و بری بگی آقا این دست تو اینو مدیریت کن. میگم اصلا بعید میدونم این ایده سیچوت باشه، این ایده آینده اینطوریه دیگه. از آینده مثل همینطوری که انتظار داری ماشینا خودران باشن، دقیقاً تو هم انتظار داری پورتفولیوت هم اینطوری. ولی خب اینم داستان داره دیگه. یعنی بعضی موقع با خودت فکر میکنی که اگه همه پورتفولیوهای دنیا اینقدر قرار باشه توسط AI خوب منیج بشن و یه دونه AI سنترالایز هم باشه، اون وقت اصلا قیافه اصلا مگه مارکت نکتهش به بالا پایینش نیست؟ خب اینجا هم جواب بهش میدم اصلا چرا من این روش رفتم. ببین ما اول بحثمون راجع به سیگنال پروسسینگ و تریدینگ و مارکت گفتیم. ببین ما مارکت رو دو جور باید نگاه کنیم. یه مارکتیه که صبح یکی میاد میخره یکی میفروشه. امروز خریدارا بیشتر باشن قیمت یکم میره بالا، اگه فروشنده بیشتر باشن یکم میریزه. یه حالت سیگناله و این سیگناله رو یه عده میخوان تکنیکال، اینایی که تکنیکال ترید میکنن بیایم بگیریم یه سودی هم از این بازار بگیریم. آقا مثلا چه میدونم جمشید بسم الله بازار اومده ما پشت دستش بریم یه سود کوچیک از بازار بگیریم و بریم. خب سیشود اصلا در این مورد نیست، به همین خاطری که گفتی. شما وقتی میخوای بیای ادوایس بدی به آدم واسه سرمایه‌گذاری بلند مدت، اصلا نمیتونی کوتاه مدت بازار برات اونقدر ملاک باشه. اهمیت داره ولی مهمترین قسمتش نیست. مهمترینش پیدا کردن اون ارزشاست. یعنی اینکه شما بگی کیه که 20 سال دیگه میشه انویدیا مهم نیست که یکی یه روزی فروخته یا خریده. به خاطر عملکرد مدیر عاملش و به خاطر اقتصاد واقعی این اتفاق براش افتاده. خب شما وقتی تو این فضا بخوای حرکت بکنی جا برای همه هست، ولی برای اون تریدینگ جا برای همه نیست. یعنی شما هر هج فاندی میری، هج فاندا خیلی هاشون بودن مثلا این آقای جیم سایمنز که دیگه از همه مهمترین آدم بوده تو این حوزه کوانتیتیو تریدینگ، این فاندش اصلا بست از یه جایی، انقدر خودشون پولدار شدن گفتن آقا ما دیگه پول نمیخوایم، چون این روشی که ما داریم تو بازار پیاده سازی میکنیم بیش از 60-70 میلیارد دلار کشش نداره. ما بخوایم بیشتر ترید کنیم خودمون بازار رو به هم میریزیم. خب چون به خاطر این بود که میومد همین ریز موجای بازار رو میگرفت. ولی شما وقتی میخوای بری الوکیشن بدی، اسست الوکیت کنی، یعنی بریم دارایی توزیع کنی تو بازار، شما میری اون جاهای میذاری که احتمال ارزش خلق ارزش وجود داره. ببین ما تو بازار یه چیزی مهمی که داره وجود میاد، یکی ارزش‌های آتیه، یکی این که اون ارزش‌های گذشته چیا داره از بین میره منتقل میشه به ارزش آتی. مثلا مثال میزنم، مثلا فرض کنید ما الان دیدم این شرکت ایسانتور فکر میکنم یه ریزش بسیار زیادی داشته توی در حقیقت قیمتش، شرکت کانسالتینگ فرمه در حقیقت. دوم اکسنچر آره، حالا من فرانسوی فکر کنم گفتم چون فرانسه بودم. اکسنچر دلیلش چیه؟ به خاطر اینکه هوش مصنوعی اومده و این در حقیقت فاینانشال انالیست‌ها میگن این بیزنس تموم کارش، چون هیچ عدد ولیویی نداره که AI بعداً نتونه انجام بده. با اینکه درآمد الانش خوبه، سودش خوبه، مالتیپلاش همه چیش خوبه، این داره چیز میشه در حقیقت. این شرکت داره قیمتش میریزه.
حالا عکسش هم هست. مثلا ما شرکت داریم پالانتیر 5 میلیارد دلار فروششه، 1 میلیارد دلار سودشه، ارزشش حدود 400 میلیارد دلار شده. این چرا؟ اینه یه سناریو براش یه قصه دارن تعریف میکنن، میگن آقا این پالانتیر 20 سال دیگه چه و چه و چه و چه و چه این میشه انقدر. ببین ولی بذار من یه نکته رو بگم. این حرفایی که داری میزنی خیلی درست و خوبه، ولی من خیلی سریعا میخوام فوکس رو بیارم رو، چون یه سری ایده‌ام الان همونجوری که داشتی میگفتی به سرم رسیده، میخوام اونا رو هم بهت بگم. حتما که بهش فکر کردین، ولی شنیدنش از زبان من یه کیف دیگه. نه ولی نکته که پس بیا یه جنبندی اول اینطوری بکنیم. پس شما اولین باری که این ایده به ذهنتون رسید این بود که خواستین از AI استفاده بکنین، یه نرم افزار کامپنین یا کوپایلتی درست بکنین، بدین به ولت منیجر و اسید منیجر و فاند منیجر. بله. خب اولش این شد. بعد فکر کنم خواستین حتی خودتون تبدیل شین به، یا الان این اتفاق داره میفته. حالا این مگسم تو مخ منه داد شور بیرون دیگه. بعد مگس تو تصویر خیلی بده، احساس می‌کنی مثلا اونجا داره مثلا آشغال ریخته اون پشتونه. نمیدونم آقا جون یه دقیقه وایسم اینو داداش، یا یه جا بشین یه نیم ساعت بشین گوش کن یه گوشه یاد بگیر که اینقدر گوه نخوری. خب دلش کار نمیاد. anyway پس بیا یه جمع‌بندی بکنیم از زمان. میخوام ببینم چند تا فیز داشتین، یعنی فاز شماره یکتون چی بود، بعد پروداکت چی بود، یعنی میخوام ببینم این تغییر MVP. میخوام کسایی هم که حتی دارن گوش میکنن و خود من میخوام ببینیم یاد بگیریم که با چه ایده‌ای رفتی تو بازار، فیدبک ها چه کمکی کرده و این پیوت ها چه جوری داره اتفاق میفته. دقیقاً. ببین یه نکته مهمه، شاید اون الزاماتیه که توی این بازار تکنولوژی و فناوری و استارتاپ و اینا وجود داره. ما اول اومدیم گفتیم که ما بیایم اینو بسازیم، همین که میگی اگه این خوبه خب بریم برای خودمون استفاده کنیم دیگه. ایده اول پس این بوده که ما میریم اینو میسازیم، میدونیم هم خوبه، میریم خودمون یه فاند میزنیم، تو فاند پول ریز میکنیم و این پول رو مدیریتش میکنیم. یه پاز اینجا بزنیم. این فقط در حد رپره یا واقعا AI فاین تیون شده؟ ببین الان حالا بخوام بگیم رپر که ببین چند تا قسمت داره. ببین من خودم رشته اصلی خودم معماری نرم افزار دیگه. خب یه بخشش معماریه. خب معماریش اینه که شما اصلا اینا رو چجوری بچینی کنار هم دیگه. پس داری آلردی ایجنتیک فکر می‌کنی؟ ایجنتیک دارم فکر می‌کنم. آره. برای همین من نمیخوام بگم رپر، نمیخوام اونقدر ببرمش پایین‌تر تا اینکه بگم این AI واقعیه، ولی یه مثال دارم، مثال رو خوشم میاد ازش. میگن توی مسابقات فرمولا 1 شما بری همه تیم‌ها یه چیز در دسترسشونه. میگن آقا این 2-3 تا موتور هست، این 4 مدل چرخ هست، این بدن است، اینا چی میشه که یه تیم میشه فرمولا 1؟ ارکستر اینکه چه جوری اینا رو میچینه کنار هم، کیو میشونه پشت اونجا. من به نظرم اسم اینو فقط بگیم این رپره، اینجوری بخوایم بگیم نباید بهش این شکل. نه منظور چرا کلمه رپره منظورم اینطوری بود که تو این دیتا رو صرفا میدی به یه مدلی مثل چت جی پی تی و از همون یه مدل اینو میگیری، این برنامه میشه معنی رپر فعلا در حاضر. ما یه ارکستریشنی داریم، یه سری پرامپت داریم، اینها داریم، ولی ما قطعا فاین تیونینگ داریم، ولی فاین تیونینگ ریسورس بسیار بالایی میخواد. الان که داریم میگم مثلا به من بگن آقا باید کجا رو باید فاین تیون کنیم امروز، من میدونم کجا، ولی اون فاندی که لازمه واسه اینکه این کارو بکنم اما هنوز ما نتونستیم ریز بکنیم. برای همین بله مثلا میتونیم بگیم که آقا الان داریم مثلا اونجا داریم از چت جی پی تی استفاده میکنیم، ولی آیا یه فاین تیونینگی میتونیم روی مدلی بکنیم که اون بهتر کار بکنه؟ دقیقاً حتما میتونیم بکنیم. مثالی هم که براش دارم چیه؟ مثال اینه که شما فرض بکنید که الان اینجوری شده که مدل هوش مصنوعی یه مدل همه چیز دانه. شما وقتی راجع به انسان‌ها بیای صحبت بکنی، یه انسان همه چیز دان خیلی کسی بهش حس خوبی نداره، همه کاره و هیچ کاره میگیم دیگه. خب شما آدم متخصص رو دوست داری. خب آیا ما میتونیم ایجنت های متخصص درست کنیم؟ بله. چیکار باید بکنیم؟ باید بریم یه مدل کوچیکو بگیریم، توی تخصص خاصی متخصصش کنیم. به نظرت پس با این تفاصیل AGI یه مدل نمیتونه باشه؟ AGI به نظر من همین الان هم مدل نیست. همین الان هم مدل هایی که شما برید ببینید گراک و اینا پشتشون چه خبره، اینا اون یه چیزی بود توی نرم افزار میکرو سرویس و اینا میگفتن. اینا همین الان هم به اون سمت رفتن، یعنی کلی چیزای مختلف دارن، روتر گذاشتن. این سوال میاد این بره به سمت کدوم ایجنت ها، سوال میاد اون بره به یعنی همین الان چت جی پی تی هم خودش میدی کال داره، تولای مختلف رو کال میکنه میاره. حتما اتفاق افتاده، هم لایه بندی داریم هم ابزار مختلف داریم. دلیلش هم اصلا به نظر من این چیزی که ما اصلا نیازی نداریم، تو طبیعت همه چیز به نظر من اتفاق افتاده آردی، ما باید کپی حالا ایلان ماسک میگه دیگه، میگه این جهان سیمولیشن AGI که اومد چه سوالی ازش بپرسم که تو سیمولیشن اون پشت چه خبره.
الان اگه ما خودمون یه سری آدما رو شما ایجنت در نظر بگیرید که هر کدومشون توی چیزی دارن متخصص میشن و یه سیمولیشن داره روشون انجام میشه، اگه ما بیایم به هوش مصنوعی AGI هم نگاه کنیم، به نظر من ما یه لشکری از ایجنت ها داریم که هر کدوم توی دامین اکسپرتن یا با یه دیتا و دامین خاصی اکسپرت شدن، اکسپرت های مختلف وجود اومدن. توی سیشون هم باید این اتفاق بیفته، ما اینو میدونیم. برای اینکه تا الان چی کار کردیم؟ از مدل‌های موجود استفاده کردیم. بله، چی مون فرق میکنه؟ اون چیدمان و ارکستریشنی که داریم، اون معماری که داریم که چجوری از اینا استفاده کنیم که اینا با هم دیگه اون فلو اتفاق بیفته، کارو انجام بده. پس بنابراین این بود ایده اولیه. برگردم به سوال اولت، ایده اولیه این بود که خب ما اینو درستش میکنیم، دیتای خوب بهش میدیم، ارکستریشن خوب هم میدیم، این بهترین اینوستمنت رو برای ما مشخص میکنه. ما میریم یه فاند میگیریم، میگیم ما داریم از ایندکس بهتر عمل میکنیم و تموم بازی، که واقعا هم همین شکلی هست. ولی خب ما نگاه کردیم خب ما بخوایم این مسیر رو بریم، همون حرفی که زدی، بخوای مثلا شما از مدل آماده استفاده نکنی، مدل خودت رو درست کنی، اینا به هر صورت هزینه و اینوستمنت خیلی بالایی میخواد. مدل فاین تون شده رو هم تعبیر میکنی به مدلی که خودت درست میکنی؟ فاین تیون هم به نظر من فاین تیون به درد بخور همینه. ببین شما فاین تیون به درد بخور یعنی چی؟ یعنی شما یه مدل کوچیکو باید بگیری 4 تا 5 هزار تا مثال خوب درست بکنی. خیلی کاست بالایی میخواد اون 4 5 هزار تا مثال خوب و ریترینش بکنی، اونم کاست بالایی. فاین تیون کردن و ترین کردن یه معنی میتونه بده؟ فاین تیون کردن و ترین کردن، فاین تیون میشه چی میگن این مثلا پزشکا میرن متخصص میشن، بعد میرن دوره بازآموزی یا دوره مثلا یه دوره خاص میرن، بالاخره یه نوع ترینینگ. حالا اون تمپرچرا رو بالا پایین کنی و آره. اون دست قرار رو یکم چپ و راست کنی. آره به نظر من یه ترینینگ مجدده، یه در حقیقت. نه اینو سوالو از این بابت پرسیدم که اشتباه تفسیر نشه، چون تو گفتی مدل خودمون، میخوام بگم مدل که درست نکردین، یه مدلی رو یه مدل رو باید فاین تیون کنی، ولی همون فاین تیون به درد بخور خیلی ریسورس میخواد. یه فاین تیون به درد بخور ریسورس. برای همین ما خیلی از این پروداکتمون، این مسیری که رفته به خاطر این بوده که مثلا ما بتونیم به عنوان یه استارتاپ اون چیزی که ونچر کپیتال ها لازم دارن رو داشته باشیم، اون چیزی که با مارکت خودمون رو فیت کنیم. این یه چیز دیگه هم هست، همین که گفتی، یکی آدم توی فضای خودش حرکت نکنه، بیاد بگه که بازار اینو میخواد، در صورتی که ما به نظر من خیلی وقتا به عنوان فاوندر نمیدونیم بازار چی میخواد. یعنی اون چیزی که تصور میکنیم با اون چیزی که میخواد متفاوته. خب بنابراین ما میگیم آقا ما فاند رو بگیریم منیج کنیم، بعد رفتیم شدیم سافر از سرویس، آقا ما این تحلیل رو میدیم خودتون بگیرید استفاده کنید، بعد ما گفتیم نه پورتفولیو تو برات آنالیز میکنیم خودت ترید کن، بعد رفتیم رسیدیم الان چیز آخری که داریم ویلز منیجمنت، حتی فاند هم نیست. یعنی میگیم آقا بیا این اکانت تو بده، ما اکانت تو منیج بکنیم، ویلز منیجمنت باشه، ترکیبی از انسان و هوش مصنوعی. یعنی تو میگی آقا من طول بهتری دارم ولی تو بیا با من صحبت کن. دقیقاً آره. برای همین به نظر من یه اتفاقی که میفته توی این فضای استارتاپی و کارآفرینی اینه که شما بتونی به جایی برسی که مارکت و دیمند واقعیشو پیدا کنی، به جای اینکه خودت برای خودت یه حدسی بزنی که اگه من این کارو کنم مثلا این همچین دیمندی وجود داره، ممکنه وجود نداشته باشه. تراکشنتون تا به امروز چطوری بود و تو این مرحله‌ای که رفتین جلو؟ ببینید ما یه ترکشن، می‌خوام ببینم چجوری یوزر فیدبک گرفتین، چجوری ابزرو کردین، چجوری مشاهده کردین که یوزر چیکار داره میکنه، این پیوتا رو باید انجام بدین. ببین دقیقاً اون اتفاقی که حالا اون دوستم هم میگفت که آدم میگفت شما 100 تا 200 یوزر خوبم داشته باشید میتونید بفهمید مارکت فیتتون چیه. دقیقاً به نظر من اتفاقا واسه ما افتاد، چون مثلا یه سری مشتری یه سری اومدن ثبت نام کردن از جاهای مختلف، پروفایل‌های مختلف، حتی از جای معروف، مثلا از بلک راک اومدن، از مثلا آلفا سنس که حالا رقیبمون میشه از اونجا اومدن، از این بانک ژاپنیه که اینوست میکنه سافت بانک از اونجا اومدن، آدمای این تیپی اومدن ثبت نام کردن. یه سری آدما اینگیج شدن و ما خودمون اینا رو از روی دومینا میفهمیدیم، از دومینشون، ایمیلاشون، آره از روی ایمیلاشون دیدیم خب مثلا این تیپ آدما اومدن، بعد باهاشون صحبت کردیم، یه سری اینگیج شدن، یه سری استفاده کردن، با ما صحبت کردن، جلسه گذاشتن، فیدبک بهمون دادن. ببینم یه سوال ببخشید، من داشتم راجع به ریسرچ می‌کردم که مثلا چون تو چند تا از این مقالاتون اومده بود که یوزرایی مثل بلک راک و اینا از ما استفاده میکنن و این داستانا. اینا رو
ضایع نیست میگین تو آرتیکل چون رفتین ایمیلاشو نگاه کردین میدین بلاک، یعنی یه جورایی یا میشه اجازه مثلا میخواد که بیای بگی که آقا بلک راک از ما استفاده میکنه، از ما استفاده میکنه؟ الان گفتم. نه آخه بود تو آرتیکلات بود. آره. یعنی من اینو دیده بودم که زده بودین از مثلا از بلک راک و اینا دارن استفاده میکنن تو این مقاله. آره خب ببین دیگه، خب یوزر اومده استفاده کرده، ما مثلا باش ارتباط گرفتیم، ازش مثلا ممکنه اجازه گرفتیم که بگیم یا نگیم، ولی حالا ممکنه هم هست نگرفته باشیم، ولی خب چون بالاخره جای مهمیه ما هنوز اونقدر مهم نیستیم، بعد نیست که ازش استفاده بکنیم. آره بگیم که طرف اومده استفاده کرد، بالاخره فلانی اومد یه کلی جوک الان تو ذهنم اومد راجع به این قضیه، ولی خب به هر صورت اومدن استفاده کردن دیگه. بهتره که ما هم کردیتشو بگیریم. حالا نمیدونم اجازه میخواد یا نمیخواد. حالا استفاده کردن خوب بود یا بد بود، اینا تاشات بگی استفاده کردن خوششون اومد. من خودم فکر میکنم که یه سری کسایی که اومدن رقیبا بودن، یعنی کسایی که رقیب بودن شاید مثلا یه آدمایی دارن که برن مارکت رو ببینن که تو مارکت چه خبره، یا حتما بلک راک چشش رو تمام طولای ای آی فایننس هست. آره یا مثلا بلک راک ممکنه یکی باشه این طولا رو باید پیدا کنه برای اونایی که استفاده میکنن، بگه آقا به نظرم از این استفاده کن یا از اون استفاده نکن. ولی یه یوزرایی که به نظر من بیشتر خیلی انگیج شدن شاید اصلا کامیونیتی ایرانی بودن. اینا هم برای من جذاب بود. مثلا گفتم حالا چند مدل بود، یکی دوستای خودم بودم که من تو حوزه دیگه باشون فعالیت داشتم، حالا تو بازار اینا اومدن به سمتم که آقا چه خبره چه جوریه، حتی اینوستور مثلا پیدا شد از بینشون و اینها. یکم افرادی بودن که اومدن. از کجا اومدن ایرانی‌ها؟ از پادکست تو دیگه. پس یعنی کاملا میتونی اتریبیوت کنی ایرانی‌ها رو به طبقه 16. آره 100% پادکست رو گوش داده بودن و از اونجا اومده بودن. یکی مثلا اومد یه آقایی که مثلا خیلی هم موفقه تو ایران اینا، مثلا حتی در این حد که مثلا یکی اومد مثلا گفتش که یه آدمی که بچهش مثلا داره یه جا تو لندن خیلی جای خوبی کار میکنه، مثلا در این حد که آقا میشه مثلا با شما کار کنه، از این مدل داشتیم، اینوستور داشتیم و غیره وزاره. یعنی طبقه 16 شما کمک کرده که اینوستمنت بگیرین، ریکروت آدم انجام بدین، یوزر بگیرین، داشت کمیسیونی چیزی نمیخوای ما بدین. من دیگه فکر میکنم که بالاخره چیز بکنه. اگه الان داشتم فکر میکردم این پادکست که این پاتریک بت دیوید هست ایرانی اون طرف میکنه، بعد فکر کنم دقیقاً یه بیزینسی شده این خود این پادکست اینا به خاطر این بوردی که داره. ولی آره دست در نکنه، خیلی عالی بود. من فکر میکنم یه اتفاقی که برای من داره تو این پادکست هم میفته، خب منم به خاطر حالا هم این دیستریبیوشنه و هم که آدم‌ها دارن گوش میکنن و هم پوینت آف ویو خودم، مثلا دارم دعوت میشم مثلا به بورد یا به ادوایزری بورد کمپانیا، آقا مثلا سوال جان یه درصدی از ما بگیر یا مثلا یه پولی بگیر، مثلا یه ساعت 2 ساعت به ما مثلا کانسالتنت بده یا از این پلتفرم استفاده کنیم، که من فکر کنم شاید یه جورایی مدل مانتایزیشن منم به این سمت بره، نه به خاطر پادکست، به خاطر اینکه منم خیلی درگیر اینم که ببینم آینده قیافه زندگی خود منم چطوریه. آیا من دوست دارم درگیر چندین و چند بیزنس باشم، میدونی، یا دوست دارم پروداکت خودم رو داشته باشم؟ الان جوابش جورایی هر دوه. جواب خیلی خوبی نیست، جواب خیلی خوبی نیست، ولی آره ولی فعلا هر دوه. یعنی دوست دارم، چون ببین من مادامی که خودم توی این بازی هستم رلوونتم، میدونی، نمیتونم این توی بازی استارتاپ خودمو نداشته باشم و پادکست داشته باشم، میدونی، یعنی از نه خوشم میاد از این بازی نه اون تیپش هم هستم. من این کاریه که دلیو سایده، میدونی، من انقدر پوش دارم میشم که سول بیا اینو فول تایم ببرش جلو، بیا وقت تو بذار این پادکست اینو یکم منطقی ترش بکن، گنده ترش بکن و اینا. من اینطوری هم که باشه قبول، ولی من جنسم جنس دیگریه ها، یعنی خیلی علاقه هم ندارم اینو اونجوری ببرمش جلوتر، ولی خوشحالم میشم انقدر. آره ولی من فکر کنم شاید باید بهش فکر بکنی، به خاطر من خیلی وقتا این اتفاق برای خودم افتاده. یعنی یه زمانی بود، حالا اینم لازم سایت بزنم تو بحث کارآفرینی، یه جایی بود من حالا پیش چیزم میرم، مثلا من یه وقتایی میرم پیش روانکاو میشینم، مثلا ازش صحبت میگیرم و اینا، اون خیلی مخالف بود. یه جایی بود من رسیده بود 6-7 تا کارو داشتم با هم میکردم، همه هم خوب میکرد، همه خوب بود و همه چیزش خوب پیش میرفت و خیلی خوشحال بودم و اینا. بعد به من میگفت این خوب نیست، منم گفتم خب حتما خوب چیز. بعد یکم رفت جلو، حالا یه زمانی بود که تو ایران هم بودیم و یه سری کارا به اونجا ربط داشت و یه سری اتفاقایی که افتاد دیدی چه شکلیه ایران. یه دفعه دیدم که واو این هفته مثلا من باید 4 تاشو شات داون بکنم، با 3 تاش باید برم جلو اینا. و بعد دیدم که چقدر انرژی مضاعف از آدم میگیره. نمیدونم، من فکر میکنم یه جاهایی یه چیزی اومده
برای تو دارم میگم سویجا، یه چیز اومده رسیده به یه جا آماده شده، یه پوش بکنی این یه دفعه تبدیل به چیزی میشه. بعد میگه این که هست، من به نظرم نباید اینجوری نگاه کنی، باید اونجا دیگه تصمیم بگیری. و حرفت خیلی درسته. من یه آپدیت خیلی ریز بدم از اینکه این یه ماه گذشته نبودم، خیلی پادکستم ضبط نکردم. من اصلا هنوز اینو که اعلامم نکردم. حالا خیلی مهم نیست، مثلا من ایلان ماسک نیستم که بخوام اناونس کنم مثلا، نه، ولی همون تو دنیای خودم، تو دنیای کوچیک خودم و اینا، من الان خب استارتاپی که من الان 7 سال روش دارم توی کانادا کار میکنم، بتر مود با محسن ملایری، و توی این مدت هم همش فوکسم روی اون بوده. من الان از دی تو دی و روزانه‌اش اومدم بیرون و اینم به واسطه پوش بچه‌ها و محسن بود. اینجوری بود که انقدر این پادکست رو به عنوان یه استارتاپ، خودش به عنوان یه استارتاپ، این پادکست برای من یه استارتاپ میتونه باشه که آقا تو اصلا برو اونجا، هم ایمپکتت بیشتره، هم تاثیرگذاریت بیشتره. اینجا خیلی ما به کمک تو احتیاج که نداریم هیچ، اونجا هم تاثیر بیشتری رو داری میذاری. و برای منم این اتفاق خیلی افتاد. من الان توی این فستیوال پادکست فارسی که بودم، آدمایی که میدیدم، حالا تو الان داری اینو به من میگی و منم ازتون میخوام که این فیدبک ها رو به من بدن آدما، چون من نمیدونم، من شاید واقعا تو دنیای خودم فرو برم بعد از این مدتی. وقتی تو یهو میبینی مثلا یه ویدیوی 15-20 هزار تا مثلا ویو میخوره، حالا اون ورش هم الان هر اپیزود به صورت میانگین 150,000 بار دیده و شنیده میشه. میدونی تقریبا 70% آدیو، 30% ویدیویی که تو یوتیوب دیده میشه. ولی اصل قضیه آدیو که تو ماشین و هدفون آدما میذارن پیاده روی میکنن یا تو ماشین گوش میکنن میره. ولی اگه یه آدمی مثل تو نیاد این فیدبک رو به من بده که آقا از بابت این پادکست این اتفاق افتاد، آدم گرفتیم، اینوستر گرفتیم، برای من اینجوریه که این کاری که من دارم میکنم چجوری اصلا چه اتفاقی داره میفته. میدونی خودم چون اکشناشو نمیبینم اونقدی، میدونی اونقدر این اتفاقاشو نمیبینم تا یکی مثل خودت نیاد بهم بگیم. یا مثلا تو این پادکست فستیوالی که رفته بودم، پسره میگفت تو من از سیاه ترین روزای زندگیم نجات دادی، یا من بریده بودم انرژی گرفتم. وقت تو اینا رو میبینی بعضی وقت برای خودت سوال میشه. میدونی اینجوری که دیدی که تو دنیا میگن تو اگه دست یه نفرم گرفتی یا راه یه نفرم باز کردی، اجارت رو کره زمین پرداخت کردی، من بعضی وقتا میتونم که حالا من برم بتر مود بسازم، حالا مثلا یه استارتاپ بزنی پولی در بیاریم مثلا اینطوری، یا مثلا این کار ایمپکت و تاثیرگذاری شاید بیشتر باشه. اونم نه به خاطر من اینو بگم، من ایگوم گنده داره نمیشه احساس میکنم. آره یه 2-3 بار خرج شاید برات ورداره فکر کنه خبری هستی اینا، ولی من کاملا واقفم به اینکه به مهمانایی که دارن میان، به آدمایی که دارن میان، صحبتایی که اونا دارن میکنن، و اینکه کار عجیبی هم داری نمیکنی چون کسی دیگه نکرده و ماها نچرالی و به شکل طبیعی دوست داریم به این به تاپیک مورد علاقمون که همین داستانو گوش بدیم و خود منم علاقه دارم با تو راجع به اینو صحبت کنم. این منم 1000 تا آدم دیگه هستن که دارن دوستان راجع به اینو صحبت کنن و این دایره رفاقت رو تو دوستاشون ندارن که الان برام با دوستاشون راجع به اینو صحبت کنن. این جذابه. یعنی چون دیروز این مجتبی شکوری هم اومده بود تو برنامه اکنون، داشتم نگاه می‌کردم، یه همچین اتفاقی هم برای اون آدم افتاده بود دیگه، حالا تو اسکیل خیلی بزرگتر که به شهرتی رسیده بود و چون از کتاب و از نحوه زندگی و اینا صحبت میکنن، یکم گفتش که من احساس کردم ایگوم خیلی بزرگ شده و فکر کردم این حرفایی که دارم میزنم و انگار تا تهش رفتم و بلدم و حتی تایتل معلمی رو اومده بود از توی یوتیوبش، توی اینستاگرام بایوش برداشته بود به خاطر اینکه معلمی جنبه این داره که من دانای کلم و دارم به تو یاد میدم، در صورتی که من جستجوگرم و خودم دارم. من هم همون، یعنی من خیلی ارتباط برقرار کردم، یعنی من هم یه جستجوگریم، با صحبت کردم با تو دارم سعی میکنم راه این پادکست رو پیدا کنم، مسیر خودم رو پیدا کنم، آینده خودم رو پیدا کنم و احساس میکنم جذابیت این قضیه برای کسایی که گوشم میکنن همینه، اینکه با این سهیله ما هم همراه، اینم داره راه خودش رو پیدا میکنه، اینم داره هنوز کلی تفکرات تو ذهنشه که چیکار کنه چیکار نکنه. و اتفاقا من اگه یه روزی موفق بشم اینطوری هم که همتون از اولش با هم بودین، میدونی، یعنی خودتون از اولی که شروع کردم دیدین و اینجوری نبوده که اول موفق بشی بعد بیای بگی حالا این راشه، میدونی این مسیر رو با هم همه طی کردیم. اصلا این چیزی که گفتی این تیکه آخر مثلا خیلی مهمه به نظر من، اینکه مخاطب آدم با آدم همزاد پنداری کنه، حس کنه با این همسفره، منم همین مشکلا رو دارم، منم نمیدونم الان اون کار رو ول کنم، اینو نگه دارم اینا، و اینکه تو از تو این حسو بگیری، یعنی میگم بالاخره این مخاطبی که تو داری یه ابعادی از خودت بالاخره باعث شده که باش ارتباط بگیرن. من فکر کنم اینکه آدما بتونن خودشون رو جای اون کسی که دارن گوش میدن بذارن و برعکس و باش بتونن با خودشون سلف ریفلکشن یعنی با خودشون فکر کنن
بازتاب شخصی خودشون ببینن باید حالا چیکار کنیم. سوالی که همه ما داریم دیگه. دقیقاً یکی اینه. دو، به نظر من چیزی که جذابه توی این کار این ارتباط گرفتن از تهش. آدم از اینکه با آدمای زیادی در ارتباط صحبت میکنه اینا بالاخره حال خودش هم خوب میشه دیگه. اینم به نظر من یه بعد خیلی مهمیه. اینکه حالا به قول تو بخواد جایگاه معلم و اینا دیگه به نظرم دورش گذشته. این هم مال اون زمانی بوده که متکلم وحده‌ای بوده، یکی میشسته بالا بقیه میشستن پایین، این گوش میکرده و جمع میشدن میرفتن اینا. الان کمی فضا عوض شده، کامیونیتی بیس شده، کالت بیس شده، یه سری آدم دور هم جمع میشن، شبیه همدیگه، مشکلات حرفای همدیگه رو دارن. ولی حالا بخوام جمع بندی بکنم، من به نظرم میاد که قسمت من همیشه میگم همه چیز باید لگاریتمی نگاه کنید. لگاریتمی یعنی که از صفر، لگاریتم یعنی رشد دیگه. از صفر تا اینجا که اومدی چه رشدی بوده، از اینجا به بعد چه رشدیه. من میگم شما این که صفر رو تبدیل کردی به 1000 سخت‌تره یا 1000 رو بکنی میلیارد. صفر رو بکنی 1000 خیلی سخت‌تره اینه که تا 1000 رو بخوای بکنی میلیارد. چرا؟ چون اونجا تو داری یه کار ناممکن رو ممکن میکنی، میرسی به یه میدیایی. ولی بعد اونو بخوای دیگه حالا بیای بیزینسش کنی، شاخ و برگشو بچینی. رول مدل هم الان دیگه وجود داره دیگه. میگم ما توی دنیایی هستیم که خیلی چیزای بیزینسی و اینا انقدر آدمو تلاش کردن، تو هر جای شما بری رول مدل دارید. تنها چیزی که سخته اینه که شما اون مخاطب اولیه رو، اون مشتری اولیه رو، اون فیت اولیه اونو رو بتونی پیدا بکنی. بقیه‌اش دیگه خیلی ساده میشه. ولی نشده امیرا. یعنی من کاملا متوجه حرفت هستم. اونا یه چالش داره و سخت‌تره، چون سختی شروع داری و سختی از صفر ساختن داری. حتی تو دنیای استارتاپ هم داریم دیگه. یعنی کلا مثلا رونیو استارتاپ تو از 1 تا 5 رسوندن یه نکته است، از 5 تا 20 میلیون اصلا یه بازی دیگه است، یه چالش دیگه است، یه تالنت دیگه رو میخواد، میدونیم، و کلا یه رشد دیگه میخواد. مثلا یه چیزی که من خیلی راجع به شرکت‌ها فهمیدم، مثلا خب آدما خیلی ناراحتن از شرکتایی که باشون شروع میکنن و کار کردن و به شکل خانواده همه چی جلوه داده میشه و بعد از یه مدتی که شرکت رشد میکنه از این دوستانی که کمکشون کردن تو روزهای اول بیان بالا ناراحتن که چرا مثلا اخراج شدن. ولی من اینو به چشه دیدم که وقتی چون سرعت جمعی شرکت از شخص بالاتره و شرکت وقتی میخواد از یه حدی دیگه رشد کنه، اون آدمایی که اولیه براش کار کردن دیگه کار نمیکنه و باید این پوست اندازیه رو بکنه. میدونی اینا نکته‌های تلخ هم نه، یعنی اینو وقتی میفهمی که تو هم باید رشد سریع‌تری بکنی دیگه. الان وقتی این همه AI تول اومده، تو الان من با فتوشاپ داری ادیت میکنی، اگه از نانو به نانو استفاده نمیکنی، خب معلومه بعد عوض شی اگر هم طرفش نمیری. ولی از یه طرف دیگه الان خیلی از من انتظار شاید از خودم، من اینو تفکرات داخلی خودمه، اصلا نمیگم بقیه دارن راجع به من فکر میکنن، ولی مثلا من الان شاید اینجوریم که الان از من انتظاره که با این همه نتورک و با این همه کانکشن و با این همه ارتباطات و اینا هم یه پول خوبی از این قضیه دارم میکشم بیرون، هم دارم مثلا یعنی این انتظاره وجود داره و وقتی تو این انتظاره رو برای خودت همچنان انجام ندادی، یه فشاری روت میاد که نکنه من گاوم که تا اینجا رسوندمش و باز نمیتونم این بازی رو ببرم. میدونی یعنی این فشاره روی شولدرت هم هست، روی شونه‌هات هم این فشاره هست همچنان. درسته. میدونی؟ آره حتما این چیزا، این نکاتی که میگی به نظر من درسته که به نظر من این که حالا آدم بالاخره میره جلو ممکنه فازش دیمندینگ بشه، ولی فکر میکنم که به هر صورت این که یه صفری یه چیزی دیگه بشه این سخت ترین چیزه. حالا اینکه ادامش بخوای بدی به قول تو الزام خودشو میخواد، تیم حرفه‌ای خودشو میخواد، منیجر شاید خاص خودشو باید هایر بکنه. من نمیدونم، اینایی که میگه حتما درسته. ممکن اصلا شما اومدی تا یه جای جلو با یه سری آدم مجبور اون آدما رو آپگرید کنی. حالا یه چیزی هم اشاره کردی این که مثلا آدما میرن میگن که نمیدونم ما خانواده. من به نظرم یه چیزی رو من فهمیدم توی این تجربه که تو این تجربه این که یه استارتاپی داشته باشیم خیلی بره بالا و بعدم حالا بره توی فضایی بمونه، اینو من داشتم، رشدش متوقف بشه. توی ایران این اتفاق خیلی میفته، دیدی مثلا استارتاپی میاد بعد میرسه یه جا ریحون داداش که راجعش که اشاره هم کرده باشیم اپیزود بدون منشن ریحون نره. آره مثلا حتی مثلا همین مثلا دیجیکالا رو بگیر یا به یه جایی که میرسه میگن آقا بفروش برو، اصلا دیگه نمیخواد تو دیگه بس تا همین چی که بودی. منم حالا به مدل دیگه ما یه چیزی تو ایران درست کردیم اسمش آی بی شاپ بود، فاند سوپرمارکت بود و رشد خیلی وحشتناکی کرد. فکر می‌کنم یه زمانی 13% والیوم عددی شاپرک و اون موقع که دلار 3-4 هزار تومان بود روزی 400 میلیارد تومان ترنوور داشت و خورد به چالش رگولاتوری، حالا خیلی داستانه دیگه، رفت توی فضایی و باقی مون، نذاشتن رشد بکنه. این که حالا میگی
من میگم این در همه سطوحه، یعنی هیچ وقت آدما تو کار که دارن میکنن مسائل شخصیش نباید بکنن. مثلا شما ممکنه حتی بیزینس اونر و فاندر باشید و برید دیگه اتفاقای براتون بیفته بگید که آقا چرا این اتفاق واسه من افتاد. مثلا ما چرا نداریم تو زندگی، ممکنه همه چیز اتفاق بیفته و اینها، ولی اگه بخواد آدم بر اساس روز اون داشته با اون چیزی که موجودیت حرکت بکنه، این به نظر من تاباوری و انعطاف، این دوتا چیز بسیار مهمیه که یکی رو تو فضای کسب و کار نگه میداره. اونم و این حالا بگیم پرابلم سالوینگ، حل مسئله. میگه آقا من اوکی این اتفاق افتاده، خب افتاده، چرا افتاده من نمیدونم چرا اتفاق افتاده، من الان باید چی کار بکنم و راه حل هام چیه، چه راه حل هایی جلومه. به نظر من ما از این سه تا چیز بیرون نمیتونیم بگیم، یعنی بخوایم بریم وارد فاز اینکه چرا اینجوری شد ناراحت بشیم، مثلا بگیم آقا هیچ کدوم اینا هیچ فانکشن و عمل کردی واسه هیچ کسی نداره. این حالا خواستم جمع بندی کنم تو فضای کاربر. شما فقط به جلو میتونی حرکت بکنی و همیشه باید سوال بکنی که اوکی حالا این اتفاق افتاد، من این جلو رفتن رو چجوری خودمو تنظیم بکنم، شده دیگه این کار منو ایشون خراب کرده یا اون اونجا شده، از اینجا منو اخراج کردن دیگه. این مشاهده درسته، ولی یه چیزی هم حواست باشه، یعنی ماهایی که حالا پث انترپرنورشیپ و فاوندری هم برداشتیم، یه مقداری با تغییرات و تو که حالا تو استاک و اینا ولاتیلیتی و درست گفتم ولاتیلیتی آره اینا و درگیری، یه کرمی هم داریم تا یه چیزی ساکن میشه دوره خودمون میذاریم زیر میز، همه چی میریزیم به هم. فرق داره، اینو نمیشه به همه آدمای دنیا بس داد. ببین ما الان تجربه آدما و پدر مادرای خودمون اینطوریه که یه درسی میخوندن، یه شغلی میگرفتن و از همون شغل ریتایر چی میشد؟ بازنشست میشدن. بله. و مثلا تو یوم میرفتی تو گوگل 20 سال میموندی گوگل و از گوگل میومدی بیرون، میرفتی جنرال موتورز و جنرال الکتریک میومدی بیرون. یعنی اینقدر این تو هی بخوای بعد از اینکه درس و تحصیل، بابا فارغ التحصیل دیگه اصلا این کلمه رو حذف کنی. تو فارغ نمیشی از تحصیل الان دیگه. صبح خواب با چیز جدید اومده. من هنوز یکی از کابوسایی که ببینم شبا اینه که امتحانام هنوز مونده، بعد برم یعنی بدترین خوابایی میبینم همینه که میگی. ولی آره درست میگی. من اینو حالا بخوام طبقه بندی کنم، ما میگیم قرار داشتن و بیقراری. یه سری آدما قرار دارن تو زندگی، آقا من رفتم اینجا رسیدم، این شغلمه، صبح میرم میام، زندگیم استاندارد. اکثر آدما اینو دوست دارن، خوبم هست به نظر من، اون آرامش و روح اگه بتونن باش کنار بیان. ولی یه سری آدمان به نظر من اونا بیقراری دارن، شاید اون بیقراری هم باعث میشه که میرن این همه کار. مثلا ایلان ماسک به نظر من یه همچین آدمه دیگه. آقا همیشه میگفتن آقا شما روی یه کار تمرکز کنید، روی اون کار موفق بشید. ایلان ماسک نشون داد که این هم تئوری اشتباهیه. تو میتونی 7 تا کار رو با هم انجام بدی، تو هر هفته‌اش هم بهترین بشی. ولی نمیگم همه میتونن، یه نفر شاید آره به نظر من نمیتونی بگی تئوری اشتباهیه تا زمانی که یکی بیاد اثباتش کنه. آره ولی میگم خیلی رندومه، درسته، نمیشه به اکثریت تعمیمش داد. ولی من همیشه برای خودم میگم یه سوال دارم که آقا اصلا پوینت یا اصلا این چیزی که ما تو این دنیاییم اصلا دلیلش چیه واقعا؟ این که مثلا بیایم یه زندگی آروم کنیم و بریم، یا نه بیایم یه کمی کشتی بگیریم چالش کنیم و بریم؟ تهش اینه بالاخره هر کاری کنیم میایم و میریم دیگه، تایمیه و اون کارهایی که میشه انجام داد. من حالا خیلی بخوام بگم اون داستانی که میگن اینجا سیمولیشن و شبیه سازی و اینا، من میگم اگه شما اینو شبیه گیمش ببینی و یه جوری بتونی توش تاباوری داشته باشی، اون وقت حالت من دوست دارم دنیا رو خیلی شبیه جعبه جادو ببینم. یعنی اگر بتونی طاقت بیاری و این بالا پایین شدن‌ها رو بتونی تحمل کنی، حالت بد نشه و ادامه بدی، بتونی هی بری چالش جدید، کار جدید، هر چیزی هست پیوت کنی، هر چیزی هست یه جا این جعبه جادو به جواب میده یا پیداش میکنی. و من حتی یه جا اینو یه جور عجیبی به خودم اثباتش کردم. یه دونه چیزی توی فرانسه یه قرعه کشی دارن از اینه که پول میدی، لوتو اسمش، کوچیک‌تره، یعنی احتمال بردت بالاتره، احتمال بردش 1 به 20 میلیونه. عرض شود که خب امید ریاضی اینام که میدونیم چه جایزش مثلا 2 میلیون، تیر 2 مثلا یهو خیلی پایین‌تر میشه، تیر 1 نبردم اما تیر پایین‌تر اومدم شروع کردم. یه جا که این جایزش هی رول شده بود چند هفته رسیده بود به جایی که امید ریاضیش تقریبا 1 شده بود، یعنی جایزه با احتمال میخوند. امید ریاضی 1 یعنی چی؟ یعنی شما اون پولی که میدی، شما مثلا فرض کن اگه 1 به 10 شانس برده ولیویی که میگیری اگه یه بار ببری تو دراز مدت، اونجا رسیده بود به جای استاتستیکلی درست بود.
من اومدم الان دیدم بستنش، اصلا نمیذارن دیگه اینجور بازی کنیم. من اومدم گفتم بذار ببینیم این کتابای من خیلی خوشم میاد از این چیزایی که اگه بشه چی میشه. اومدم یه دفعه فکر میکنم 2 تا 3 هزار تا دونه بازی کردم و رنک 2 شدم. عددش اون جایزه خیلی بزرگ نیست ولی بالاخره قابل توجهه. اینو بیشتر به خاطر این کردم که حالا یه بحثی هم خودم با خانومم داشتم و اینا که نشون بدم که آقا احتمال رخ دادنشون وجود داره، ممکنه نیفته ولی اگر افتاد هم نباید تعجب بکنی. اون کتاب فول بای رندومنس آقای نسیم طالب هم همینو میگه که شما به ازای مثلا اگه مثلا یه بازی 10,000 تا آدم قوی خیلی تاپ توی یه رشته داشته باشی، احتمالاً 300 تاشون از بقیه با تفاوت خیلی زیادی بهترن و این شانسه. اگه دوباره استارت بزنی ممکنه اون 300 تا جابجا بشه، ولی اون 10,000 تا تلاششون رو کردن که اون 300 تا به وجود اومده. یه آقای دیگه از اون حرف اونم خیلی خوشم میاد، میگه که شانس ترکیب آمادگی با موقعیته. شما هی باید خودتو در معرض موقعیت‌ها بذاری، آماده باشی تا یه جای اون اتفاق برات بیفته. ترکیبش با هم دیگه است، معمولا جور دیگه ای نیست. اینو من به طرق مختلف دیدم، این برای من جذابه. یعنی من وقتی دارم توی به عنوان یه آدم که دنبال اینه که یه کسب و کاری رو، یه چیز موجود جدیدی رو خلق کنه، ایجاد بکنه، جذابیتش به نظر من این نگاه به زندگی است که این زندگی بالاخره خب ما قراره توش چیکار کنیم، چی قراره به دست بیاریم، چیکار کنیم باحاله و از این زمانه یه لذت بیشتری میبریم، ولو اینکه داریم هزینه استرسی و نمیدونم احساسی خیلی بالاتری نسبت به بقیه پرداخت میکنیم. آره کاملا باهات موافقم. ببین حالا برگردیم به این داستان سیچود و من توی اون جلسه هم که با همه داشتیم که یه مقدار از من درخواست کرده بودین که فیدبک ها و اینا رو بدم به عنوان یوزر، سوال برو بچرخونین نظر چیه. حالا امیدوارم با این پیوت هایی که دارین میکنین، ولی برای من سوال اینه دیگه، آقا من سهیل علوی کی از این پروداکت و از این تول استفاده خواهم کرد؟ میدونیم من همین الانشم کاری که میکنم، ببین من یه سری قانون دارم برای خودم وقتی میخوام یه چیزی رو کار کنم. یکی این که خودم حتما باید اون یوزر اون پروداکت باشم که بفهممش و اینو تجربه کردم. مثلا من شاید علاقم به ریحون جدا حال از بحث داستانای ایران و اینا این بود که هر روز خودمون توی شرکت باید از این سفارش میدادیم. اینی که من از طول خودم آنلاین اوردر میدادم هر روز، برای من خیلی جذاب بود. شاید این علاقه از اونجا میاد، میدونی از طول خودت به روزانه داری استفاده میکنی و خیلی هم اون وقت تسلطت روش بیشتره. میدونی خودت به عنوان یوزر فیدبک داری، بایسی، نمیدونم نظر خودتو داری، اینجوری باید باشه، داری باگاشو میبینی، اوناشو میبینی. در صورتی که مثلا بهترمود که یکم رفت سمت انترپرایز، من اصلا دیگه اینجوری هم که نه یه یوزری یکی دیگه، به قول استیو جابز میگفت این یوزرای این انترپرایز دیگه میگفت یه نیازی توی شرکتی توسط مدیر عامل یا یه آدمی رئیس شده، یه نفری انتخاب شده مسئول این که بره یه وندور و یه تولی پیدا بکنه، به یه نفر دیگه میگه، یکی دیگه میره خریدشون میکنه، بعد مالی باید پرداختش بکنه، نمیدونم، بعد کسی خریده توله رو میاد میده میگه من اینو انتخاب کردم اینو. یعنی اصلا یه چیز، یه آش شعله قلمکاریه که نه کی میدونه چی میخواد، نه کی اون کسی که داره استفاده میکنه درخواستشو کرده. یه چیز عجیب غریبیه. ما هم که داریم میسازیم نمیدونیم کیو برای چی داریم میسازیم و فیدبکاش هم خیلی نمیبینیم، هر کی داره جدا واسه خودش استفاده میکنه و یکم دور میشی از محصولی که داری میسازی و اون تعلق خاطره رو نداری. من واسه همین الان برای اینکه به آینده نگاه بکنم ببینم آینده به چه سمتی میره و چه طولایی میشه ساخت، اینه که نگاه میکنم به رفتار و بیهیویر خودم توی این دوره زمونه، اینطوری که من الان چیکار میکنم و آیا این روشو میشه بهینه کرد. من الان با چت جی پی تی چیکار میکنم که آیا میشه بهینه ترش کرد یا نه. الان کاری که من میکنم که راضیم هستم، حالم میده، اینطوریه که میگم حالا فعلا این مالتی مودالیتی اومده و تو میتونی مثلا عکس آپلود کنی و فایل آپلود کنی و این داستانا رو آپلود کنی، صدا و وایس و این داستانا. حالا مثلا شاید اگر مثلا این فایل ها انقدر استراکچرد نباشه و تر و تمیز نباشه، حالا من CSV بخوام دانلود کنم و از این ور بگیرم و منم یکم دیتام خیلی پراکنده است، یعنی باورم نمیشه تو کانادا، شاید حالا من در جریان نیستم ولی تو این کانادا حداقل
من الان مثلا حساب مارجین اکانت دارم، حساب TFSA دارم، حساب FSHA دارم، نمیدونم که حالا همش هم خالیه. مثلا TFSA رو فقط یکم تا خیر یوتیلایز کردم، FSHA که اصلا دست نزدم. مارجین اکانت که خب دارم توش ترید میکنم به شکل خیلی کم و تفریحی، و بعدش هم کریپتو ایناست. یعنی مثلا من بپرسی که پورتفولیو چقدر رشد داشته، مثلا تو کریپتو من اصلا نمیتونم استیمیت بزنم، چون این از یه سرویس دیگه خریدم، یه جا دیگه نگه داشتم، با یه طول دیگه فروختم، من اصلا نمیتونم واقعا بفهمم. یعنی من الان یه عددی دستمه با این اینوستمنت هم که نمیدونم واقعا این سودش کجاست. یا سود که خیلی گنده شده، یعنی واقعا پورتفولیومو نگاه میکنم اینجوریام که بعید میدونم این درست باشه. آره دیروزم اتفاقا همین سوال از چت جی پی تی پرسیدم اینجوری که این چجوری پاسیبل من اینقدر پول الان داشته باشم، چون من اینقدر در نیاوردم، میدونی اصلا یکم برام عجیب بود. ولی خب به خاطر اینکه نمیتونم کلکولیت کنم اینقدر طولا، اینقدر پراکنده است این دیتا. حالا برای اینکه این پراکندگی رو درست کنی، میری تمام استیتمنت ها رو اینا رو همه رو دانلود میکنی و 4 تا اسکرین شات این داشبورد ها رو اینا رو همه رو میدی به چت جی پی تی. با چت جی پی تی خدا دمش گرم یه ایده خوبی بهت میده، میگه آره آقا من این فایلاتو دیدم و استیمیتاتو دیدم و اسکرین شاتات هم دیدم و اینا، وضعیت الان اینه. و شروع میکنه با این مموری که داره یه مقداری ترک کردن پورتفولیو. بعد بهش میگم حالا اگه تو قرار باشی، بیشتر میگم با گراک این کارو میکنم تو چت جی پی تی، به خاطر اکسسش به توییت های ریسنت و اینا، و اینکه میتونه یه مقداری کانسنس آدما رو داشته باشه، ببینه جامعه نظرشون راجع به این تسلا استاک امروز فردا چیه و این داستانا. خب دیتاش تو توییتر خب خیلی لایف داره دیگه، اونو بیشتر ترجیح میدادم. و شروع کردم اینجوری که آقا حالا یه ریبلنس. بعد انقدر من حوصله ندارم، من بازی من یه اشکالی که دارم، احساس میکنم من بازی پول در آوردن رو دوست خیلی ندارم و اشتباه هم هستا. یعنی الان دارم واردش میشم، ولی جزو نمیدونم حالا این از کاراکتر خانوادت میاد و اینا، خیلی دنبال مثلا یعنی من اتفاقا خیلی کارایی کردم اون موقع که بعد پای مثلا پول در آوردنش میشده کمتر وایسادم که قرار بوده استپ آخرت باشه. یعنی مثلا شاید تو کلکل با کوفاندرها توی اینکه آقا کی سهام بیشتر ورداره، این پولا رو چجوری تقسیم کنی، که آقا تو وردار، واقعا من نخواستم تو وردار، میدونی همیشه اینطوری بودم. الان رابطه‌مو یکم با پول خیلی قوی‌تر کردم، به خاطر اینکه پولو نمیخوام که مثلا برم بستنی بخرم، که من الان پولو میخوام پادکستم آشتی کنم اون کارو. یعنی وقتی به عنوان بنزین نگاهش میکنم، انرژی، تول باکست قوی شه، آره تول باکس هم قوی تر بشه و اینا، این بیشتر جذابیت برای من داره. واسه همین اینا رو گفتم که بگم مثلا وقتی به اینا میرسه به چت جی پی تی اینطوریه که آقا چون دیدی که مثلا با حساب مارجین اکانت میخوای یه استاک هم بخری، 1000 تا ستینگ و این اینترفیس های عتیقه شون و اینا مثلا نمیفهمم این چیه اون چیه اینو چیکار باید بکنم و این داستانا. به چت جی پی تی اینطوری هم که استپ بای استپ، من الان آر بی سی دایرکت اینوست استفاده میکنم، به من میگه کجا کلیک کنم، تو فیلد چی وارد کنم، چی رو اکزیکیوت کنم، میدونی یعنی در این حدم من. خب که اونم به من میگه که آقا مثلا اینو بفروش، تسلا تو اینقدرشو الان بده بره، به جاش اینو اینقدر بخر، این کارو بکن اون کارو بکن، نشون به اون نشون که حاجی یه تریدیو من اینقدر گاو بودم که نفهمیده بودم، در این حد که آقا ما لاگین کردیم تو حساب بانکیمون، دیدیم زده مثلا توی یکی از حسابام زده منفی $50,000 کش. من اینجوری که منفی 50 من چجوری منفی 50 مثلا چجوری کش و ایناست. نگو که این حساب مارجین اکانت یعنی چی؟ یعنی تو میتونی بری پول قرض بگیری و بری باش استاک بخری و استاک تو، یعنی تو نیاز نداره مثلا حتما $10,000 پول تو حسابت باشه که بتونی $10,000 استاک بخری. تو میتونی بری از بانک پول قرض بگیری و استاکات اکزیکیوت کنی، رفت تو پاچت رفت دیگه. و نگو چون چت جی پی تی میدونسته که من حسابم مارجین اکانته، رفته بوده برای من یه دیلی رو، یه استاکی هم نمیدونم چه استاکی بود یادم الان خاطرم نیست، با $50,000 بارو کردن از بانک من رفته بودم خریده بودم. خب بیشتر فکر کنم $70,000-80,000 بارو کرده بودم. مارجین اکانت نمیدونم چجوری بود، اینقدر شاخ بود به من اجازه میداد و این داستان. بانک هم بعدش نمیاد که ما بریم زیر. آقا خلاصه نگو، من فهمیدم بعد اومده بودم، خیلی طول کشید تا فهمیدم چه اتفاقی افتاد که من منفی 50 ولی آخر تلاتوشو در آوردم که قضیه این بوده که من رفتم پول بارو کردم، یه سهامی یه استاکی رو خریده بودم، استاکی $16,000 من روش سود کرده بودم. خب حالا $16,000 سود کردی، سودتو وردار برو بقیه پولا رو بده دیگه. من نرفته بودم پولا رو برگردونم و $50,000 هر ماه هم
اینترست داشته میخورده. آره که من سریع فهمیدم که داداش تو 50000 تا زیری که 70 رفتی بارو کردی 16 گوشی جیبت، برو پولا رو پس بده دیگه. که رفتم پس دادم و اینا و اونجا بودم که گفتم عجب چیز باحالی و مشتی رو خیلی عشق کردم و بعدش هم پورتفولیوم خوب پرفورم کرده. یعنی من پورتفولیومو نگاه میکنم مشتی سبز، اصلا میترسم ریالایزش کنم یه کمی همینجوریه که اینو من نمیخوام نمیدونم پاتک داره اینو ریالایز بکنم یا نه. ولی anyway سر تا درد نیارم، داستان به اون داستان که میخوام بگم که بیهیویر من الان اینه. بیهیویری که من الان دارم میکنم اینطوریه که من الان با چت جی پی تی با اسکرین شات و فایل سی اس وی و آپلود و اینا و اون کانتکستی که چت جی پی تی از من داره هم خیلی برای من مهمه. یعنی چت جی پی تی مثلا یهو میاد میگه که آره تو 2 ماه پیش استاکت اینجا بوده، الان اینجا اینجوری کردی این اتفاق افتادی، احساس میکنم یکم منم میشناسه. حالا بماند که دوستان عزیز ورک اسپیس ادمین ما رو ریموو کرد و دوباره حالا اد بک کرد و من تمام مموریای چت جی پی تی از بین رفته و احساس میکنی که باورت انگار یه دوستی از دست دادی. آره الان اینجوری پروفایل میکنه. آره ولی اینجوری بودم حالا که من سوالمو بخوام اینجوری بکنم که بعد برسیم به سه شوت. اگه تو میرسیدی به جایی که به همون که گفتی مثلا میگه علاقم اینه پول در بیارم برم پادکستمو بسازم و اینا و به چت جی پی تی میگفتی آقا این یوزر پسورد من، اینم بروکر من، برو لطفاً کارهای منو انجام بده، من دیگه اصلا نمیخوام. آفرین. و من برای من جالب بود چون تو اون جلسه وقتی داشتیم این صحبتو می‌کردیم شما هم براتون احساس کردم یه آها مومنتی بود. یعنی اینجوری بودم که آقا من الان این کاری که دارم میکنم و ترجیح میدم سیچود برام بکنه. شما آرگومنتتون این بود که سیچود داره از الان برات این کارو میکنه، میدونی داره میگه که آقا این رنگ ها رو داره بهت میده، این پوینت ها رو داره بهت، این اسکورینگ رو داره بهت میده. میگم آقا من که اون کاری که دارم میکنم با چت جی پی تی کانفیدنس هم با چت جی پی تی بالاتره چون یه بک اند فورتی هم با هم دیگه داریم. بعد فقط هم اسکور نیست، اون میدونه کی خریدم کی فروختم، بر اساس اونم به من داره یه چیزای بهتری داره میگه. احساس میکنم کانتکستش بالاتره. منتهای مراتب این قسمت اکزیکیوت کردنه برای من داستانه. یک دو تا اتفاق، من دو تا انتظار از AI دارم که الان برای من نمیکنه. با چت جی پی تی که دارم این کارا رو میکنم، یک من این کارا رو هر چند وقت یه بار باید بکنم که حوصله ندارم بکنم. حالا مثلا دوره هر هفته یه بار، 2 ماه یه بار، 3 ماه یه بار. دو اکزیکیوت کردنش، یعنی اگر این اتفاق داره میفته چرا پس من باید اکتیولی این کارو بکنم. خب پس این همش تو بک‌گراند هی استاک من ریانالایز بشه، هی بررسی بشه، هی خرید و فروشم بشه دیگه. و اینجاست که من احساس میکنم میتونم بهتر کنم. من اصلا بزرگترین مشکلاتم اینه که من الان استراتژیم بای اند هولد، یعنی من میخرم و خدافظ. میدونی دیگه این کامپاونده به اون شکل برای من اتفاق نمیفته، به اون شکلی که بخری رو سودش هم بالا بفروشی پایین‌تر بخری، که شاید اگر این کاری کرده بودم شاید 30-40% هم پرفورمنس هم بهتر بوده چون فقط بای کردم. من انتظار دارم AI به قول تو ایجنتیک بیاد دسترسی RBC دایرکت اینوست منو بگیره دستش، یا هر طولی که هستم، یا حتی حاضرم پولمو انتقال بدم به یه جای دیگه ای و اینو برای من اتومات کنه و در حد گاو چون من این طوله به هر حال هست. تو الان میری آنلاین سرچ کنی اتونومس تریدینگ و اینا، طول کم نیست که تو اینترنت بخوای پیدا کنی، ولی همشون پیچیدن. آقا من اینجوری که آقا بیا یوزر نیم پسوردم دستت، برو هر کاری دوست داری بکن، اکزیکیوت بکن. و این به نظر من آینده است، این طوله برنده است. حالا حتی راستشو بخوای اونقدرم کر نمی‌کنم پرفورمنسش چطوری باشه، همین که فقط بدونم اکزیکیوت کردن و بای و سل کردن با یه درصدی از خطا ولی ای آی داره این کارو میکنه، من اون انقدر اعتمادو دارم، من اونقدر اون قدرت ریسک پذیری رو دارم. من الان میخوام لاگین کنم، پولمو بدم دست ای آی، بگم برو هر کاری دوست داری برو بکن، بازی کن. میدونی انقدرم قدرت ریسک دارم. این آینده است برای من. دقیقاً داری درست میگی به نظر من. حالا مثلا شاید ما از اول ویژنمون همین بوده. آب میخوای بعد بریزم؟ نه اوکیه. بگو. از اول ما ویژن ما هم همین بوده، ولی در حقیقت این پله پله باید ساخته بشه دیگه. یعنی شما باید اول بیای یه تحلیل خوب داشته باشی. مثلا همون چت جی پی تی که میگی، چت جی پی تی خیلی خوبه ولی الان همینجوری بری ازش بپرسی چی بخرم خیلی جواب خوبی نمیده. آره ولی این سوالی که جواب تو درسته، ولی من که در حال حاضر من اوکی ام. آره ولی دقیقاً داره میگه یه اوورهد زمانی داره، یه اوورهد زمانی و استرس، یعنی یه بار زمانی و استرس سنگین داره کسی که بخواد حساب سرمایه‌گذاری مدیریت کنه. و به نظر من این باید از رو میز، من میگم مسئله خود منه اصلا. من میگم آقا منم میخوام اون چیزی که دارم مدیریت میکنم تو بازار بدم به این سیستم، بگم الان دیگه تو بهترین سیستم شدی، من میذارم دست تو برو انجام بده. این طول کانسومری حتی بهترینم من بحثم همینه. من اصلا خیلی بذار من یکم هیجانمو کم کنم.
من میگم حتی بهترین بودنش الان برای من در حد اوریج هم باشی، در حد یه آدم هم باشی، آره اوریج باشی، فقط این مانیتور کردن و اکزیکیوت کردن برای من it's a big project. کاملا درست میگه. از سودت هم خودت بردار دیگه، پروفیتو، یعنی سابسکریپشن پرایس. چند تا بود تو این کار وجود داره به نظر من که حالا یکی یکی بگم دقیقاً جواب سوال دادم. یکی این هست که شما یه سری دیتای زیادی وجود داره، اینا رو میخوای آنالیز کنی، بگی که این دیتا چیه. دو، میخوای بر اساس اینا یه دونه نقشه بنویسی، بگی آقا من بر اساس این دیتایی که الان آنالیز کردم چی کار بکنم. 3 میشه اکزیکیوشن، من چجوری اینو اکزیکیوت بکنم. 4 میشه ریسک، من چجوری حالا ریسک خودم رو مدیریت بکنم. داره اتفاقایی که تو همزمان تو بازار میفته سعی کنم حتی الامکان اگه یه اتفاق عجیب غریبی داره میفته من کمترین آسیبو ببینم. و کل این 3-4 تا کار اگه یه نفر خودش بخواد حتی با چت جی پی تی هم انجام بده، باز ازش خیلی وقت میبره. یعنی به نظر من یه ترید، یه معامله زمانیه واسه هر کسی که میگه آقا من میخوام اگه بخوام خیلی وقت بذارم، بعد روزی 2 ساعت 3 ساعت وقت بذارم، من میخوام این وقت من آزاد بشه، این کار من خوب هندل بشه. به قول شما من به ای آی تراست دارم، منم به ای آی از آدم‌ها حتی مثلا خودم بخوام ترید بکنم بیشتر تراست دارم، چون بالاخره آدم ممکنه ساعتش پر بشه، خسته بشه. ای آی محدودیت‌ها رو نداره، وقتی شما بهش یه چیز استاندارد میدی اونو تا ابد رعایتش میکنه و باعث بشه که من زمانم آزاد بشه برم به کار دیگه برسم، انرژیمو جای دیگه بذارم. اینم باشه به قول شما پول یکم کانسومر تره، کانسومری تره. دقیقاً آره. الان سیشود دقیقاً داره، یعنی پیوت آخرین ورژن آخری که داده دقیقاً با این نگاهه که ما برسیم به یه جایی که یوزر بیاد اعتمادش جذب بشه با اون مقدماتی که ما چیدیم و در نهایت برسه به اونجا که اینجا یه ولس منیجر بیام من یه کانترکت ببندم، این اکانتم دست شما و من رفتم دیگه، شما اینو برام منیجش کن. بگو تو در حد $10 من فقط بدونم یه چیزی اتوماتیک داره اتفاق میفته، میدونی؟ یعنی برای من من احساس میکنم بگو $10 حتی میگم به نظرم چیزش هم خیلی جذاب میتونه باشه. یعنی مثلا یکی از مدلای، حالا نمیتونه مدل درآمدش همش اینطوری باشه، ولی حداقل برای گرفتن یوزر آقا تو اصلا 6 ماه اول 4 ماه اول اگه من سود کردم خودم از اون سوده برمیدارم کامیشنمو، اگه نکردم هم مثلا دیگه خب ضرری که کردی دیگه میدونی، جفتمون با هم ضرر کردیم، میدونی منم کلی پروسسینگ پاور و اینا برات فری دادم میدونی. ولی به نظر من الان ولیو برای من مانیتورینگ و اکزیکیوشنه. درسته، سیگنالم که داری میدونی، الان برای من this is good enough میدونی، یعنی من نمیخوام بهترین مدل باشه، بهترین تصمیم رو بگیره ولی الان من هنوز ندیدم که خیلی اکزیکیوشن انجام بدن. ولی احتمالاً این دی تریدینگ که یا این مارکت رو وقتی نگاه میکنی با این سرعت داره اتفاق میفته همش اتوماتیکه دیگه، میدونی اینا که آدم که نشسته که این کارو حتما همینطوره. اون فرمای بزرگ که همه دارن اتوماتیک انجام میدن، ولی خب اونا مثلا ممکنه حالا نگاهشون به بازار چیز دیگه ای باشه، ولی به نظر من واسه افرادم این کار قابل انجامه و اصلا این AI میتونه اینو انجام بده. اصلا پوینت و ایده اولی سیشود هم همین بوده که آها ما رسیدیم به یه جایی که دیگه میتونیم یه AI داشته باشیم که این کارایی که تو میگی رو همه رو خودش انجام بده. آره دیگه، یا بشی بروکریج یا اکسس بهت بدم، ولی فکر کنم بروکریج شدن منطقی تره چون end to end experience دستته دیگه، نیاز به API بازی و اینا نداری و کنترل دستته. یعنی به نظر من بشه یه بروکریجی که بگی آقا من آنلاین پورتفولیو تو منیج میکنم خداحافظ. آره حالا یا اصلا حالا تو یه تفکیکی وجود داره، حالا بهش میگم ویلث منیجر، یعنی بروکرها سعی میکنن خودشون تو این بیزینس وارد نشن، چون مثلا رابین هود اگه بیاد به آدما بگه چی کار بکنید، یه ریسکی که پیدا میشه اینه که توی اون خرید فروشایی که داره میگه مثلا باعث بشه یوزر اصلیشو از دست بده. معمولا یه تفکیکی وجود داره. آره بیشتر شبیه ویلث منیجرها میشه، مثلا ویلث سیمپل و غیره و زالک و اینها، یه سرویس اون شکلی میشه، سرویس ویلث منیجمنت میشه. آره ولی شما میخواین با پول یه کارایی هم بکنی، یعنی پولی که به دستتون سپرده شده مثل بانک. آره دیگه، ببین من گفتم شما یوزر رو پروفایل میکنی، مثلا یه یوزر ممکنه که به یه سود ثابت کوچیکی راضی باشه، ریسک نخواد، شما برای اون بعد پولش رو یه جور دیگه مدیریت بکنید. حالا مثلا همین کاری که خود رابین هود میکنه یا ویلث منیجرام میکنن، میگه آقا ما پولتو میذاریم توی والتی، مثلا به سالی 4% سود میدیم. ولی یکی دیگه هست ممکنه بگه آقا نه من مثلا های نت ورث ایندیویدوالم، مثلا من یوزر با ثروت بالا ام، مثلا چه میدونم $20 میلیون ثروتمه، این $2 میلیون رو میخوام بدم های ریسک منیج بشه.
با این امید که این 2 میلیون چند برابر بشه. خب برای اون شما یه مدل دیگه کار انجام میدی، یه اکزیکیوشن دیگه میری. اکزیکیوشن ها متفاوت میشه بر اساس پروفایل یوزر. حالا ایده‌مو بهت بگم، شاید بهش فکر نکردی به خاطر اینکه خیلی جدیده. الان من نمیدونم دیو اوپن ای آی رو دیدی یا نه. دیو اوپن ای آی که دیروز بود فکر کنم پریروز بود. خب اینا چند تا آپدیت معرفی کردن، چه دیو باحالی هم بود، من که خیلی حال کردم. یکی که خب اینا رفتن یه دونه تول درست کردن به اسم نمیدونم اسمش چیه، اسم داره یا نه، ولی چیزه ایجنت بیلدر، اسمش گذاشتن ایجنت بیلدر، که حالا یه آرگومنت هم هست که اصلا ایجنت بیلدر اسمش نباید بذاری ایجنت، چون این همچنان همون ورک فلو بیلدره. رفتن به جنگ N8N و نمیدونم زاپیر و نمیدونم تولای make.com و این تیپ کارا. یه دونه آپدیت سنگین به کودکس دادن که اصلا آرگومنتش این بود که 70% پول ریکوستای همین تول همین ایجنت بیلدری که ساختن 70%شو کودکس نوشته و زده بود ظرف 6 هفته ما اینو ساختیم، که واقعا مغز آدم سوت میکشه که انقدر سافر نوشتن عجیب غریب شده. ولی بزرگترین آپدیته که به اصطلاح قضیه رو یکم جمع جور کرده و یه مقداری یه به رودمپش نو به تصویر میکشه اینطوری که خب به هر حال این چت اینترفیس ها یه جورایی شدن لایه بالایی اینترفیس ما با اپا دیگه، و اپ استور دارن معرفی میکنن. اپ استور به این معنی که اومدن یه کنوس درست کردن تو خود چت جی پی تی که کاملا میتونه رندرینگ، یعنی انگار اینجوریه که اصلا چت جی پی تی احتمالاً به سمت براوزر نخواهد رفت، به خاطر اینکه خود چت جی پی تی داره میشه براوزر، میدونی، یعنی خودش دیگه همونجاست اینترفیس. آره یعنی خودش کانتینر شده دیگه و داره همه چی رو تو کنوس خودش لود میکنه. یعنی تو میتونی الان بری زیلو رو وصل کنی، یا حتی نمیخواد بهش بگی، میتونی بهش بگی که آقا برو توی زیلو یه سایتیه که میتونن برن آدما تو آمریکا و اینا خونه ها رو سرچ کنن و رنت کنن و بخرن و اینا. مثلا میتونی بهش بگی آقا من دنبال یه خونه میگردم که 10 تا مثلا این قیمتش اینقدر باشه، 2 تا بدروم داشته باشه، فضا، هر چیزی که میخوای توضیح بدی، به جای حالا چت جی پی تی بده، ایده بده و دیتا بده، وصل میشه خودش اصلا زیلو رو کال میکنه، میفهمه اصلا این یا سرویس زیلو یا تو زیلو رو منشن کردی. همونجا میتونی با یوزر پس چت جی پی تی یا لاگین کنی یا اکانت خودت رو لاگین کنی و همونجا میتونه بره برات سرچ کنه و دیتا رو بیاره، کنوس رو وا میکنه. تو نیاز نداری زیلو رو اون بغل باز بکنی یا بری تو زیلو مثلا اینترفیس رو بیاری بالا، خودشو داره میکنه این اپ، میدونی، یعنی اپی که همه چی یه سوپر اپی شاید شاید اینطوری، شاید قیافه ای جی آی شاید همونطوریه به قول معروف. ولی حرفی که میخوام بهت بزنم ایده بد و باحالی نیست، بخاطر اینکه ما این کارو داریم منوال میکنیم. به نظرم الان اینجا فرصتایی به وجود میاد، چون کلی هم آرگومنتش اینه که این اپ استوره من دیستریبیوشن هم دارم بهت میدم. یعنی تو اگه به اپ بنویسی روی چت جی پی تی، میدونی من بهت یوزرم میدم و بعیدم نیست که مثل زمانی که آیفون و آی او اس و اینا اومدن و اپ استورشون باعث شد که کلی اپ بیان معروف بشن، کلی اپ جدید خفنم روی اپ استور چت جی پی تی معروف بشن و کلی کمپانیای میلیون دلاری یا حتی بیلیون دلاری رو اون تو ساخته بشه. حرفم چیه، به کجا میخوام برسم؟ میخوام به این برسم که شاید الان داریم وارد دوره میشیم که sagehud.com و اینترفیس سیجهود و اینکه تو بری اون تو دیگه خیلی الان برای من جذاب نباشه. برای من سهیل علوی که دارم میرم اونجا به چت جی پی تی میگم، خود چت جی پی تی دیگه صلاح میدونه یا من صلاح میدونم همین کاری که دارم میکنم، چون این بیهیویر منه، میدونی، من رفتارم اینه که الان راحتم برم اسکرین شات هم بدم به چت جی پی تی و تو اون کانتکست و تو اون محیط و این مموری که چت جی پی تی من داره باشم. ولی حالا چت جی پی تی میتونه بره سرویس سیجهود رو کال کنه، اسکور رو ورداره، بگه اوکی دیسیژن میکینگ این که چی بخرم چی نخرم و به جای که حالا برم گراک سرچ کنم و این بخرم، سیجهود داره به من میده. حالا شاید تیکر آن و چند تا سرویس دیگه هم بعداً مثلا بتونن اینا رو هم اگریگیت بکنن. اینجا به نظر من سیجهود میتونه بازی رو خوب ببره. یعنی چی؟ یعنی اینکه به نظر من اتفاقی که میتونه بیفته اینطوریه که اصلا اینترفیس سیجهود رو فراموش کن. مثلا سیجهود به نظرم اینترفیس نمیخواد باشه، میدونی، یه مدل برای من یه نالج، یه انجین اون پشت که میدونه مثلا نیاز ندارم جای لاگین کنم، پورتفولیومو جای بدم، یعنی وقتت هم نمیخواد به نظرم بذاری اونجا و من با چت جی پی تی صحبت کنم، ولی چت جی پی تی داره از ای پی آی سیجهود استفاده میکنه برای اینکه تصمیم بگیره کدوم استاکو بره بخره. من الان پورتفولیومو داره چت جی پی تی، در صورتی که من الان سیجهود دیروز رفتم لاگین کردم هنوز نمیتونستم این کارو بکنم دیگه. بله. الان من نمیتونستم چون آر بی سی دایرکت رو نداشتین، میدونم ای پی آیش خیلی تخمیه احتمالاً، چون با چند تا تول دیگه هم کار میکنم اونا بد گیر دارم با آر بی سی کار کردن. ولی الان دیتای من، ولی من از سیجهود الان دیروز لاگین کردم، به من اکانت پریمیوم هم دادین
ولی نمیتونم پورتفولیوم اضافه کنم، دونه دونه باید دارم اضافه کنم که عمرن من بشینم اون کارو بکنم. CSV فایل آپلود و اینا هم ندارین، گفتین که حالا قرین دارین، ولی من اینجا که نکنین این کارو رو. الان سریع اپ درست کنین رو چت جی پی تی و من الان داره همونجا سیچوت الان میتونه کار من راه بندازه. شاید ایجنتی که خودش هم بعدا میاد ران کنه و بعدا میاد به خاطر توکنایی که شما دارین استفاده میکنین به شما پول میده. به نظر من this is the future. درست میگه کاملا. به نظر من این کاری که iOS کرد که بعدن هم اندروید هم همونو دنبال کرد، این خب یه استانداردی بود اونا گذاشتن دیگه. یعنی به قول تو خیلی از این اپ ها که بعدن میلیون دلار کمپانی هم شد از توشون خیلی اومد بیرون به خاطر این مدل دیستریبیوشنی بود که iOS گذاشت. من فکر میکنم شاید اوپن ای آی هم واقعا توی همچین جایی داره قرار میگیره، یعنی میره به یه جایی که دیستریبیوشن چنل هم بشه خودش و به نظر من منطقیه. اصلا من داشتم فکر می‌کردم اصلا که یه فایننس اپ هم خرید دیگه براتون لینکشو فرستادم. دیدم آره یه فایننس اپ هم خرید که حالا که بذاره اونجا، ولی اگه بخواد به این سمت بره شاید اصلا دیگه اون کارم نباید بکنه اوپن ای آی، بذاره هر کسی بیاد اپشو بذاره و مثلا بر اساس اون داره این کارو میکنه. الان اس دی کی داده، اصلا اس دی کی داده که تو بتونی توی چت جی پی تی طول تو واکنی و به نظر من مارکت اصلا به نظر من یکم بازی رو عوض میکنه. یعنی مارکتینگ باید بشه اپ استور مارکتینگ اوپن ای آی، میدونی؟ و به نظر من شما فرصتی خیلی خوبی که وقتتون اونجا بذارین. یعنی درست میگی. آقا من سعید علوی همین الان میتونم از هیچ استفاده کنم اگر اپتون باشه اون تو. دقیقاً درست داری میگی. به قول تو الان مدلی که چت جی پی تی از مثلا داره از یوزرش کانتکست درست میکنه و الان خب این رابطه بهتون دیستریبیوشن هم میده. آره رابطه کاربری وایس هم گذاشته، یعنی همینجور که الان ما داریم با هم حرف میزنیم احتمالاً بعداً صبح پا میشیم شروع میکنیم با چت جی پی تی حرف زدن، آقا این کارو کردی اون کارو کردی، و اون خودش اون پشت یه سرویس لیر بزرگ داره، میره مثلا میگه خب میگه آقا من دنبال خونم، میره با زیلو حرف میزنه، میگه آقا خرید دارم، میره از آمازون مثلا خره، میگه آقا مثلا این کارو میخوام بکنم، میره با سیشود انجام میده، میگه آقا بروکرم. به نظر من ما داریم به این سمت میریم که من خیلی اینو همیشه تصورش میکنم که آدمو صبح نشستن تو ماشین دارن راه میرن، این چت جی پی تی افتاده روی اون کارپلیشون، دارن باش حرف میزنن، یه 5 دقیقه همه کارا رو باش میگن و اون میره دنبالش دیگه. و مموری الان به نظر من اندازه، یعنی استوریج مموری و خود مموری کانتکست و اندازه خود جی پی یو و پروسسینگ پاور به نظر من در دنیا ارزشمنده. بیشتر اپلیکیشن هایی که الان اون توان اینو ندارن که مارکت رو بگیرن، به نظر من که کانتکست چت جی پی تی رو ندارن و این کانتکست ببین الان مدل زیاد داریم دیگه، الان مدلایی که تو مارکت اصلا زیاده دیگه، لاما هست، گراک هست و اینا، ولی چی منو به چت جی پی تی میکشه با اینکه بعضی از مدل‌ها خیلی پاورفول اون کانتکست هست. آره درست میگی. الان من نظرم کانتکستش خیلی خوب شده، یعنی شما هر جا میری توی چت جدید میری یه چیزی بگی یادت هست مثلا این میبینی که یه چیزای حدودی میدونه و مهمه، و من فکر کنم این تقریبا بعداً تبدیل میشه به یه اسیستنت کامل و خب قطعا اون اپ استورش اگه باشه و اون سرویس لیرش کامل باشه دیگه تقریبا هر کاری رو میتونه براتون انجام بده. و همون AGI به قول تو همین میشه، یعنی به قول تو طولای درست و زمان درست ارکستریت بکنه و کالشون بکنه. دقیقاً AGI به نظر من یعنی که شما بتونی هر کاری رو انجام بدی از طریق خودش، نه که یه ابزاری داشته باشی که اون همه فن حریف باشه. این شکلی نیست. همین حالت یه سرویس توزیع شده ایه که هر درخواستی رو میتونه بره از مسیرش انجام بده. حالا جایی که میخوام بهش برسم و ازت چند تا سوال دارم اینطوریه که خب من الان این یک بیهیویریه که من انجام میدم، اتفاقا از همین کاری که داشتم انجام میدادم که پورتفولیومو میدم به چت جی پی تی و اینا، حالا به چت جی پی تی میدم، بعدش بهش میگم که حالا من میخوام این سوالا رو گراک بپرسم، همه اینا که میدونی و یه پرامپت گنده درست کن، همه اطلاعاتم بده هرچی میدونی از پورتفولیوم و اینا که من بتونم راحت پیست کنم تو گراک که ببینم نظر گراک چیه. اینقدر من این کارو بین مدل‌ها میکنم که رفتم این توله رو درست کردم roundtable.now، میدونی که بتونی با همه AI توی فضا به جای که هی من این کپی پیست رو بکنم بریم دوباره بیهیویرم رو رفتم دوباره ساختم، به جای که این کپی پیست رو انجام بدم اینو ساختمش. و خب تولیه که الان خودم خیلی ازش استفاده میکنم، ولی به خاطر اینکه هزینه استفاده کردن از مالتی مودالا خیلی زیاده، تو وقتی چت جی پی تی استفاده میکنی فقط برای هر سوال چت جی پی تی کال میکنی و پول توکن اونو میدی. الان اینجا یه بار یه سوال میپرسی سلام، 10 تا مدل میخوام بگن سلام، همه اینا توکن ها میخوان چارجت کنن، هزینه سوال و جواب خیلی زیاد میشه. و منطقاً نشستم فکر کردم گفتم خب این طول من به چه دردی میخوره، طولی که ای آی ها بتونن با هم صحبت بکنن به چه دردی میخوره. خب الان بحثای زیادی هم در رابطه با اینکه مالتی ای آی ها بتونن با هم دیگه حرف بزنن، دیبیت کنن و آیا اصلا در صحبت کردن مدل های مختلف با هم دیگه آیا ولیویی هست، بحث وجود داره. یه سری ها خب میگن که
تو AI ها رو بندازی به جون هم دیگه با هم صحبت کنن، به هالوسینیشنشون کمک میکنی. یه جا اگه یکیشون خطا بره، اون خطا رو هی ادامه میدن و بیشتر میرن جلوتر. ولی الان MIT یه ریسرچی داده بیرون که زده بود که توی 8 تا کاتگوری 20% پرفورمنس آوتپوت بهتر از توی مالتی AI بهتر از سینگل مدله. به خاطر اینکه مثلا تو بایوگرافی نوشتن، تو کریتیویتی نوشتن، توی کیس درست کردن برای لا، توی هلت کیر که تو مثلا میخوای مثلا فرض کن تو یه کامپنین اپ میخوای برای کلینیکا و دکترا درست کنی، بگی آقا من یه مرد 67 ساله است مثلا تنگی نفس داره، این اطلاعات آزمایش خونشه، این اطلاعات نمیدونم آزمایش اینشه، به نظر تو این مشکل چی میتونه باشه و چه سولوشنایی داری؟ و اونجا الان از یه مدل دارن استفاده میکنن. ولی من الان نگاه کردم طول الان دارم یه ریسرچ پیپر درست میکنم که سابمیتش بکنیم که نشون بدیم که توی این اینداستری مالتی ای آی ها وقتی با هم صحبت میکنن خیلی ولیوش بیشتره، جاهایی رو میتونن کیسایی رو بفهمن که یه دونه ای آی میس میکنه. و اینو دارم تبدیلش میکنم به یه انترپرایز تول و میخوام اصلا ببرم این تول راوند تیبل رو دارم توی 2 تا ورتیکال دارم براش کیس درست میکنم. یکی کیس لا و قانون که تو میخوای مثلا یه چیزی رو بری پرونده درست بکنی، و دارم تو کیس کلینیشنا دارم تو این دوتا میبرمش. حالا این میشه داستان من. یه چیز من بهش اضافه بکنم، به نظر من به این خیلی کار جذابی داریم میکنیم. ما هم این کارو کردیم، ما هم یعنی از یه دونه مدل استفاده نمیکنیم. حالا اون قسمت هالوسینیشن هم که گفتی، برای اونم من یه ایده دارم که چجوری حلش بکنیم. ببین ما خودمونم که بحث میکنیم، میگن آقا بحث انتقادی بکنید. ما دو جور فیدبک لوپ داریم توی دنیا که میگن پوزیتیو فیدبک لوپ. پوزیتیو فیدبک لوپ همونیه که فیدبک مثبت بهش میگن. یعنی شما یه چیزی رو میگی، اشتباه میگی، بقیه هم تاییدت میکنن، یهو میری توی فضای توهمی وارد میشی. فضای انتقادی چیه؟ یعنی که هر کسی به اون یکی سوالی که میاد یه نگاه انتقاد، شاید با پرامپت انجینیرینگ بتونی درست کنی. یعنی اون خروجی رو میگیره، میگه آقا جواب اینو که میخوای بدی یه نگاه انتقادی هم بهش داشته باش. اون نگاتیو فیدبک، تمام سیستمایی که استیبل به استیبیلیتی میرسن نگاتیو فیدبک لوپ دارن توی ریزنینگ و اینا. ولی یه نکته که مهمه اینجا به نظرم از همه مهمتره اینه که شما همون مولتی مودال داری یا هر چیزی که داری میچینی کنار هم دیگه چند تا دونه مدل مختلف رو، این بحث ریزنینگ اینا با هم دیگه است و فکر می‌کنم اینم یه بخشی از AGI، یعنی که شما اصلا تاسک رو اساین می‌کنی به هوش مصنوعی. مثلا داشتم فکر می‌کردم حتی مثلا اون مموریه که به وجود میاد شما میتونی از خودت یه دونه مثال مجازی درست کنی، یه سهیل علوی مجازی توی این کانتکست، توی اون مدل، توی چیزهای مختلف، و بعد میگی که آقا من اگه میشستم با خودم، مثلا شما فرض کن یه موضوع داری میخوای یه تصمیم تو زندگیت بگیری، میگه آقا من میخوام بشینم اینو انجام بدم، خب میدم شماها انجام بدید. یا فرض کن یه کیس حقوقی داری، میگه آقا من بخوام برم تو دادگاه چه حالتایی ممکنه پیش بیاد، بهترین دیجیتال توین، آره گیم تئوری من مثلا تو این دادگاه بهترین حالتی که باید برم جلو چیه، با چه استدلالی برم جلو. اینجا شبیه سازی 20 مدل شبیه سازی می‌کنی ببینی کدومش بهتره. به نظر من این یکی از یوز کیس‌های مهمه. برش هم گردونم به همون اوپن ای که گفتی ایجنت بیلدر. من به نظرم یکی از چیزای AGI اینه که تو بتونی توی لحظه بر اساس سوالت یه ایجنت و یه ستاپ جدید همین مولتی مودال طراحی بکنی. یعنی میگه آقا این سوال رو من اگه بخوام جواب بدم، تکنیکالی دارم اینو میگم، این سوال من اگه جواب بدم باید الان اینقدر ایجنت رو این شکلی فاین تیون کنم، با این دیتا اینا رو بچینم کنار هم دیگه، اینا میتونن سوال خوب جواب بدن، که همون در حقیقت این کاری میشه که تو کردی. آره و اصلا یه اتفاق خیلی جالبی افتاد تو تجربه کار کردن من با تول خودم راوند تیبل. ببین تو وقتی با یه مدل کار میکنی، تو یه سوال میپرسی و اون یه جوابی میده، حتی با اینکه ممکنه بعدش فالوآپ بکنه ازت یه سوالو بپرسه که حالا این یه پاتک هم بود برای یوزج بردن بالای توکنا، کم کانورسیشن فلو اتفاق بیفته، هم که خب تو بیشتر ادامه بدی صحبت کردن باشون. منتهای مراتب بعد بازی همیشه توپ میفته تو زمین تو، یعنی تو یه چیزی میگی ای آی یه چیزی میگه، تو یه چیزی میگی ای آی یه چیزی میگه. اتفاقی تو راوند تیبل من میفته و مدل‌های مختلفو میاری، تو دیگه یکم میشی مشاهده‌گر، یعنی تو سوالو مطرح میکنی و میشینی عقب و فقط ابزرو میکنی و نگاه میکنی ببینی این، یعنی اون وقت سوال درسته رو اون یکی مدل میپرسه، اون یکی مدل میاد میگه از این زاویه هم بهش نگاه کردی یا نه، که اینو ممکن بود تو تنها نمیتونستی این کارو بکنی و اصلا میبینی بحث به یه سمت دیگه‌ای میره که اینم خیلی جذابیت خاصی برای من داشت. بنابراین من الان جایی که وقتمو گذاشتم
در زندگی ریسرچ شخصیم الان اینطوریه که واقعا ببینم صحبت کردن مالتی ای آی ها با همدیگه در چه اینداستریایی کجاها میتونه ولیو خلق بکنه و ارزش داشته باشه و الان هلت کیر رو براش فوکس پیدا کردم و دارم طولمو به اون سم انترپرایز میکنم، همین راوند تیبل دات نرو. حالا کسایی که فکر میکنن تو این بخش هم میتونن به من کمک بکنن، از همین پادکست درخواست میکنیم به واسطه دد پیکسل برن تو سایت deadpixel.ai، اونجا فرم پر کنین که بتونیم، یعنی من نمیتونم با تلگرام مسیج و واتساپ مسیج با مردم صحبت کنم که این دد پیکسل راهیه برای ارتباط برقرار کردن با آدما. یکم هم توش یواشیم الان، ولی خب دارم الان فول تایم من اومدم روی این کارهای شخصی خودم، الان به یه استیبیلیتی نسبی رسیدم که بتونم یه مقداری رو پروژه شخصی خودم وقت بذارم. سوالی که ازت دارم اینه که ما وقتی میگیم مدل ها با هم صحبت بکنن، راجب چی داریم صحبت می‌کنیم؟ راجب همین این که با زبان انگلیسی یا زبان محاوره‌ای یا با همین کلمات با هم دیگه واقعا اون پشت دارن صحبت میکنن، یا اون ویدیویی بود که وقتی دوتا مدل با هم صحبت میکنن چرا با از کلمات و اینا استفاده کنی اینقدر بندویتش کم و اینفیشنته؟ خب از یک فریکونسی، از یک چیزی که خیلی بندویت بالاتری داره برای این استفاده کنی. واسه چی؟ یعنی باید تکست جنریت بشه، یکی تکست رو ببینه یکی تکست رو بخونه، اینجوری باید مدل‌ها با هم صحبت بکنن. ببینید ما یه چیزی داریم که خب این بالاخره دیولپمنت، ما به عنوان یه سری اگه بخوایم بگیم که اصلا ما هر چیزی که ساختیم یه نوع مدل سازی از رو خودمون یا طبیعت بوده تا الان اینجوریه دیگه. این زبانی که ما ساختیم این یه روشی بوده واسه اینکه از معانی پیچیده رو پیاده سازی کنیم و بعد بتونیم استدلال کنیم، ریزنینگ بکنیم. یعنی چین آف این کلمات رو بچینیم کنار هم دیگه. حالا دو مدل دیگه، شما وقتی خودت هم با خودت داری یه فکر عمیق میکنی، داری با خودت صحبت میکنی، یعنی شما حتما به یه زبانی داری با خودت فکر میکنی یا به یه زبانی داری خواب میبینی، بدون زبان نیست. پس این زبانه چیز مهمیه. حالا شاید بتونیم بگیم که این هوش مصنوعی در آینده بتونه یه زبان افیشنت تری درست بکنه. یعنی الان اون چیزی که ما بهش تحویل دادیم، مثلا فرض کن یه زبان فارسی، انگلیسی یا هر چیزی که هست با یه بندویت مشخصی، ممکنه بعداً بتونه اون برای اینکه بگه آقا من از شما زدم جلو دیگه، من انسان نیستم، من خیلی زورم هم بیشتره، جی پی هم بیشتره، میتونم یه بحثی که شما ممکنه یه شب تا صبح باید بشینید با هم انجام بدید و من تو 30 ثانیه انجام میدم. ولی خب اینجوری دیگه با یه کد با هم دیگه حرف میزنیم. ولی به نظر من توی این که این یه زبانه هیچ تغییری رخ نمیده. این که زبانه چه شکلیه، اون کلماتش معانی چجور توش دیفاین میشه، ریزنینگ چجور توش انجام میشه، اینا مثلا میتونه مدل جدید، اینترفیس جدیدی پیدا کنه. ولی باید این اتفاق بیفته. من فکر میکنم که یه نکته وجود داره توی بحث ریزنینگ و فکر کردن، اون هم بحث محور زمان و انرژیه. این دوتا به نظر من قابل از بین بردن نیست. یعنی شما یه توان پروسسی داری، یه انرژی باید مصرف بکنی و یه تایمی باید بذاری تا یه مباحثه‌ای به نتیجه برسه، چون داری توی این پروسه اینفورمیشن جدید تولید میکنی. یعنی یه سری شما اطلاعاتی داری که اطلاعات بدیهیه وجود داره، حالا میخوای اینا رو بچینی کنار هم دیگه، همون چیزی که تو سیچودم گفتم، یه ایده سرمایه گذاری پیدا کنی یا یه ایده پیدا کنی، یه مسئله ای رو حل کنی، بری تو سلامت یا بری توی دادگاه دفاع کنی، یا علم رو میخوای پیشرفت بدی، یه فرمول جدید پیدا بکنی، لاجرم باید این انرژی، این استدلال، این ریزنینگ رو انجام بدی. حالا اینو بیا اساین کنی هوش مصنوعی خودش انجام بده. به نظر من اصلا AGI یکیش همینه. یعنی AGI اصلا چرا آدم باید با هوش مصنوعی صحبت کنه که اون چی کار کنه؟ اون به یه جایی باید خودش برسه، انقدر قوی بشه که هم سوال خودش طرح کنه، هم سوال بره جوابش رو خودش پیدا کنه، کارش رو انجام بده. الان واقعا GPT-5 خیلی خفنه، ولی خب این ریسرچ هم که اپل داد اینجوری بود که آقا اینا واقعا استدلال نمی‌کنن. بله، برای استدلال کردن همون که گفتیم، من به نظرم استدلالی ما باید بیایم LLM رو یه دونه طول در نظر بگیریم. ما خیلی چیزای دیگه داشتیم توی، من گفتم ما میگیم هوش مصنوعی، LLM اومده، جنرال اومده، خیلی نباید اکسایتد بشیم از این بابت که اینا نبوده یه چیزی اومده. نه، خیلی از مدلایی که ما داریم توی ماشین لرنینگ و هوش ماشین و اینا چیزای قدیمیه، 30-40 سال سابقه داره. من میگم AGI ترکیب این هاست. یعنی شما احتمالاً باید یه ستاپی درست بکنی که اینا رو کنار هم دیگه بذاری و شاید یه چیزای کم باشه. جنرال الان یه مشکلی داره، اینه که شما هر چیزی بهش میگی به جواب میده. البته ممکنه بره تو هالوسینیشن و اینها، چون داره بر مبنای اینکه کلمه بعدی احتمالش چیه یه همچین حرکتی داره میکنه. ولی به نظر من اگه بیاد ترکیب بشه با یه سری چیزایی مثل اون چیزای قدیمی تر، شبکه عصبی و
نمیدونم تکنیک‌های هوش ماشین لرنینگ و اینها، شاید شما یه سری کارا رو اونا افیشنت‌تر انجام میدن. مثلا ما الان ویژن توی ماشین ویژن قبل از اینکه اصلا هوش مصنوعی بیاد قوی بوده، اصلا آلردی قوی بوده. اشتباهی که شما بخوای بری مثلا اون چیزی که توی ویژن وجود داره رو بخوای با LLM پیاده سازی کنی. این به نظر من باید یه طول ببینیمش. همین که حالا تو داری میگی من اینا رو میچینم با هم دیگه صحبت بکنن، من میگم مثلا هر کسی که میخواد تو هوش مصنوعی سولوشن بده باید نگاه کنه که این یه جعبه ابزار داره، جن‌ای هست، LLM هست، تکنیکای دیگه هم هست، من اینا رو چجوری بچینم سر هم دیگه بکنم یه مسئله خاص و خوب حل بکنم. آره ببین امیر، ولی من الان که باز بیشتر دارم بهش فکر میکنم، من واقعا اگه جای تو باشم همین الان میدونی کاری که میکنم اینطوریه که برم شروع کنم روی اپ استور چت جی پی تی. ببین به خاطر که دیستریبیوشن هم بهت میده. ببین تو بدون این مهمترینه، یعنی فرض کن همین الان اگه من اپم بود، اگه اپ سیچود بود، من از سیچود بیخبرم، خب دارم همین کارو میکنم، مطمئنم این نفر مثل منم دارم پورتفولیوشون رو اسکرین شات میکنم، میدم به چت جی پی تی، میگم به من بگو چی. اینجا یو چت جی پی تی بره بیاد بگه که خب لت می کال، مثلا برم از سیچود بپرسم، یهو اپ سیچود اصلا یهو دیستریبیوشن جدید گنده میگیره و رقیبم الان شاید تو بتونید فرست موور ادوانتیج داشته باشین تو این بازی. حتما از این جلسه رفتم میرم دنبالش ببینم. آره خیلی به نظر من بازی رو عوض میکنه اپ استور چت جی پی تی و یه مقداری هم فکر کنم دارن وارد لول او اس میشن، یعنی فکر کنم ریز اصلا تو بعدن دیگه کروم بوک اومده بود فقط کروم داشت. آره دیگه خب قاعدتا همینه، شما وقتی یه اینترفیسی میدی که اکثر کارهای یه نفر رو انجام میده کلا بازی رو از بقیه گرفتی دیگه. ما یه زمانی بروزرها رو داشتیم، بعد به قول شما کروم اومد چون گوگل هم توش اینتگریتد بود، اون اومد جلوتر، بعد نمیدونم او اس روی گوشی شد دیگه، آی او اس و اندروید و اینا اومدن گرفتن. شاید الان برسیم به یه جایی که اون او اس گوشی فقط بیاد بالا، اینترفیس هوش مصنوعیش بیاد بالا. بعد این کارم اگه بکنی، این رویایی که الان داشتیم راجعش صحبت می‌کردیم که کاملا پورتفولیو تو خودش منیج کنه، اکزیکیوت بکنه، این کارا رو بکنه، تا یه حد خیلی خوبی میتونه الان به واقعیت تبدیل بشه، به خاطر اینکه میتونه خودش سیچود ای پی آی رو کال کنه، پورتفولیو تو اگینست اون کامپیر بکنه، بعد ایجنتش رو باز بکنه، ایجنتش لاگین کنه، بره اکزیکیوت کنه برات، پر کنه. حتی اون پروسش خیلی یواشه، یعنی من نگاه میکنم براوزرم رو وا میکنم داره میره سرچ میکنه، یکم احمقه هنوز ولی شدنیه، یعنی حالا تایمش بیشتره، من انسان تو 10 دقیقه میکنم، اون یکم بیشتر طول میده تا بکنه. خب احتمالاً بعدم همه سرویس پرووایدرها میان اون رو سرویسشون رو میذارن، شاید اصلا خیلی راحت‌تر بتونه اون رو کارش یعنی کلابریت کردن بین اپ‌ها رو اون راحت‌تر میتونه بکنه. در صورتی که الان همه ما داریم سعی میکنیم اینا رو بیایم یه اپ جدا درست کنیم، همه این کارا رو جدا خودمون انجام بدیم. درسته که همون ای آی این کارا رو بکنه. واقعا دنیا داره به اون سمتی میره که دقیقاً ببین، چون ما الان استارتاپ میخوایم، ببین ما همیشه می‌خواستیم یه کاری رو بکنیم، ولی اون یه کاره نیاز داری دورش یه دنیا، مثلا تو میخوای آب بخوری، حالا برای آب خوردن باید بری رودخونه پیدا کنی، دوله کشی کنی، آب تصفیه کنی، این کارو بکنی، اون کارو بکنی. یعنی کمپانی زدن هم همین شد دیگه، آدم هایر بکنم، اینو بسازم، اون طولو بسازم، اتنتیکیشن بسازم، اینو بعد داشته باشه، ریفرال سیستم، بعد همه اینا رو داشته باشه. الان اسپسیفیک کار تو فقط اینه که آقا بیاد ای آیت ریت بده به این استاکه، اینه کار تو، بقیه چیزا همش برات نویز تو دنیا. بله. الان اگه فقط این کارو خوب بتونی انجام بدی، چت جی پی تی احتمالاً داره میگه آقا بقیه کاراشو من برات دیستریبیوشن تو من برات میکنم، نمیدونم ریفرالت، همه اینا رو من دیگه برات میکنم، تو فقط این کارو بکن. الان میگن اصلا شاید خیلی از کمپانی‌های آینده فقط یه دونه سی او بخواد، چون دیگه بقیه کاراشو میدی. آره یعنی معنی شاید اینطوریه. شاید درست بود، ولی الان از بجای که از چپ بری داری از راست به این مرحله میرسی. قبلا فکر می‌کردی خب مثلا حالا باشه، ولی یه نفری باید همه اینا رو برام بسازه دیگه. من سی او که نمیشم حالا ایجنت مارکتینگ، ایجنت هر صبح تا شب بسازم که، ولی شاید واقعا یه طول اینجوری میشه. البته نمیدونم این خوبه یا بده یه کمپانی مثل اوپن ای آی انقدر دیگه قوی بشه، ولی خب دنیا اینطوری بوده دیگه. برای نباید بهش فکر کنیم. من همیشه میگن آقا اپل اینطوری میکشه، ای آی میاد نمیدونم آدما بیکار میشن، ولی این جوابی که گرفتم خیلی جواب قشنگی بود. میگفت آقا 200 سال پیش گفتم اول بحثمونم، آقا همه تو کار کشاورزی بودن، الان نیستن، خب چیزی شده، آدما بیکار شدن. ولی من قبول دارم یه مقداری جنسش متفاوته، چون به نظر من میاد این به یه جایی میرسه میگه اصلا دیگه من شما رو میخوام چیکار، خودم شرکت دارم، خودم تاسیس میکنم. ای آی میگم ای آی به اون مرحله میرسه میگه اینو خودم میرم کدشم مینویسم، خودمم کامپایل میکنم، همینم هست واقعا، اپشم فردا ریلیز میکنم، اصلا من دیگه شما رو میخوام، شما برید
تو طبیعت برای خودتون آره خوش باشید. این آره. چی بود این داوا دیسنترالایزد آره ارگانایزیشن ها الان واقعا همینه دیگه. یعنی واقعا اپت هم آن دی فلای مینویسه برات، کارا رو میکنه دیگه. دقیقاً من الان این کارا رو میکنم راستشو بخواید. من الان با بولت و لاوبل و اینا هر از گاهی تاسکای کوچیکمو خودم پروداکتای خودم سریع برای خودم، من خودم 7 8 تا طول کوچولو دارم، اصلا قرار نیست برای خودمه، اصلا پرسوناله، برای کار خودم. میدونی خیلی جذاب و جالبم هست. اصلا توی این دیوده یه کار خیلی خفن میکنه. تو برو ببین دموشو. پسره یه دوربین، یه کنفرانس خیلی بزرگه، بدون اینکه بگه من یه خط کد می‌نویسم یه اپ میسازه که بتونه ریموت کنترل باشه برای دوربینی که بالا سره. بعد نشون میده که یه اپ سری کدکس درست میکنه، بعد اصلا نشون میده که مثلا یه دوربین خیلی قدیمی مثلا اون بالا وصله سونی نمیدونم چی خودش میره داکیومنتیشنش رو پیدا میکنه، ایپی‌آیش رو پیدا میکنه، خودش میتونه وصل بشه بهش، بعد باهاش وصل شد اتنتیکیت شد مثلا تونست با ایپی‌آیش کال بکنه، بعد اینجا بده یه اینترفیس میده، بعد اصلا چراغا رو وصل میکنه، چراغای سالن رو وصل میکنه، بعد اصلا وصلش میکنه به کنترلر ایکس باکس، خودش میره ایپی‌آی ایکس باکس رو پیدا میکنه بدون اینکه یه خط کد بنویسه. یهو تو سالن میتونه اون دوربینی که بالا سر آدما رو کنترل کنه با کنترلر ایکس باکس بچرخونه. خیلی اصلا عجیب بود اینجوری که اپ آن دی فلای نوشت و کارم میکرد و تو این داستانا. و خب داره نشون میده دیگه، یعنی به یه جای میرسه میگه اصلا من با آدمام کاری ندارم، خودم تشخیص میدم این اپو بسازم یا نسازم دیگه. و میرسیم به اونجایی که قیافه آینده چطوریه و آینده. من همیشه میگم که انسان به عنوان انسان پس از انقلاب کشاورزی موضوعیتش رو داره از دست میده دیگه، موضوعیت اونو نداره، یعنی اون موضوعیتش داره عوض میشه. من خیلی قبولم ندارم که موضوعیت ما الان اینه. اینی که آدما میان میگن پس اون راننده اسنپ اگه شغلش از دست، قبول آره یه سری اتفاقاتی در 100 سال خواهد افتاد، دهن خیلی سرویس میشه اینا، ولی قرارم نبود ما انسانا بیایم دهن خودمون رو سرویس کنیم، پول دراریم، غذا بخوریم، پدرمون در اجاره خونه بدیم. سوال این که حالا این وقته به دست میاد چی کار بکنیم یه سوال دیگه است که من الان در جایگاه خودم نمیدونم که بخوام راجع به این بحث کنم و صحبت. اصلا انسان‌ها الان درگیر این سوالن. ولی نکتهش اینه که سوال درست اون سوال نیست. سوال درست نیست، ولی اون چیزی که همشایی حالا انسانات به هم دیگه وعده دادن که ما داریم به سمت یوتوپیا و جامعه آرمانی میریم، به نظر من حتما یکی از ستوناش همین داستان اینه که یه هوش مصنوعی اینجوری باشه که آدما اینقدر آزاد باشن که حالا برای خودشون هر کی بره توی حوزه یه چیزی بشه. خب ببین برای چپتر آخر دوست دارم یه مقداری اگه میتونی یکم عدد رقم بهمون بدی از وضعیت تراکشنتون، الان چقدر یوزر دارین، چجوری دارن استفاده میکنن، چقدر آندر منیجمنت دارین، یه asset under AOM asset under management یه AUM آره asset under management یه اصطلاحی هم هست که شما رو با اون میسنجن. یعنی مثلا تراکشنتون تعداد یوزرها نیست، تعداد لاگینا نیست، تعداد الان دیگه ما اینجوریم. آره ما یه زمانی که ساس بودیم این که تعداد یوزر و سابسکریپشنمون چقدر باشه مهم بود که با تقریبا بین 10 تا 20 هزار تا ثبت نام گرفتیم و یه تعدادی هم مثلا چند 10 نفرم اومدن سابسکرایب کردن، سابسکرایبز مانسلیمون رو دادن و ولی اون ریتنشن نداره دیگه. بیای ساین اپ کنی یا سیگنال به من بدی، من امسال میاد اصلا ساین اپ ولی کانسل میکنم دوباره ساین اپ میکنم. دقیقاً. ولی ما یه کامیتمنت خوبی گرفتیم از یه سری افراد که مثلا شاید حدود $2 میلیون کامیتمنت بوده که حسابی که بدن به ما منیج بکنیم و فکر میکنم که حتی کسای دیگه هم پیدا کردیم که اونا هم آماده این کارو بکنن. برای همین رفتیم به سمت اینکه اون ایرانی آره دیگه ایرانی بودن و خیلی شیرم هم از همینجا از طبقه 16 اینترست پیدا کردن. آره برای همین اینو ما پیدا کردیم و من اینو پیدا کردم. یعنی من حتی رفتم یه جاهای نشستم با دوست و آشنا اینا صحبت کردم، این اینترست رو توی آدمای نزدیک خودم من پیدا کردم که اوکی آقا به این مرحله که رسیدی بگو ما این حسابمون رو بدیم دست تو مدیریتش کنی. برای همین یه سری کارهای لیگال هست که داریم انجامش میدیم، یه سری لایسنس و اینا رجیستریشن و اینا میخواد که میخوایم پول برنش کنی، بالاخره باید یه چارچوبایی رو توی اینجا رعایت بکنی. پس اینم عددش این حدود هست. ما الان یه کاری که برامون مهمه توی کوتاه مدت داریم انجام میدیم، یه فاندریزینگ میخوایم بکنیم که یه مقداری خودمون رو توی سری جایی که میتونیم قوی تر کنیم سریعتر قوی بکنیم. اونم یکیش همین بحثای کارهایی که مجبوریم برای رگولیشن و اینا
خودمون رو برسونیم. من باید یه فاند بزنم، نه من یه فاوندرز فاند باید درست کنم، پولا رو اینطوری به استارتاپایی که شما اینجوری میشناسیم و بعد یعنی میدونی یه حالت چیزم پابلیک فیسینگ هم داره دیگه. اول از همه فاوندر میاد صحبت میکنه میگه من این کارو بکنم. اصلا این خانومه هست توی و من باید رو تو فاند کنم، نه که یارو جدا بیاد با تو صحبت کنه. آفرین، درست میگی کاملا. یه خانومه هست اتفاقا، من اسمش چیه، امپاور وومنز یه همچین چیزی داره توی آمریکا. به نظرم خیلی رول مدل خوبیه واسه که تو بخوای این کارو بکنی. تو دبی هم هست، تو دبی نیست نه این خانم جولی آبرامز اسمش. جولی آبرامز من باش صحبت کردم دفعه پیش تو سان فرانسیسکو، میگفتش که از 200 تا خانومی یه کامیونیتی 20,000 تا 30,000 تا خانومو این مدیریت میکنه، جلسه باشون میذاره، صحبت میکنه، اینا خودش موتور محرک است. از مثلا از حدود 600 تاشون 200 میلیون دلار فاند ریس کرده اینوست میکنه. خیلی جالب. حالا گفتی من مثلا یوز کیس های خیلی مختلفیه که میتونی بری دنبالشون. یکیش هم همینه دیگه. من میگم من شبا نمیخوابم. مثلا دیشب تو اومدی، مثلا میگم امروز اومدی، من دیشب 3 ساعت خوابیدم. بخاطر اینکه ببین من از اینکه استارتاپ راوند تیبلم، دد پیکسل هم فاند منیجر باشه، نمیدونم کامیونیتی استارتاپ های ایران، کامیونیتی تک اکوسیستم ایران، من یه دنبال اینم که یه پید کامیونیتی درست بکنم که پریمیوم کامیونیتی باشه. پید بودنش بخاطر پریمیوم بودنشه که هم بچه‌ای مثل خودتون تو اکتیو باشن، یعنی تمام این اتفاقاتی که میخواد بیفته تو اون پلتفرم انجل لیستک خودمون رو خیلی مهمه. ببین من بعضی یه کاری که مهمه و شاید تو بتونی بیای انجامش بدی، نمیدونم من بعضی ببین این ایرانی‌ها، این کامیونیتی ایرانی که الان حالا نسل 2 هم دیگه به یه جایی رسیدن، شاید دیگه داره میره رو نسل 3. خب ما سری ایرانیایی داریم که مثلا فرض کن اواخر زمان شاه اومدن به سمت آمریکای شمالی، یه سری بعدشون اومدن، آدمای بسیار موفق داریم توی تک و ویسی و اینا داریم دیگه، ایرانیایی هستن و اومده جلوتر. فکر میکنم ولی یه سری کارا انجام نشده. یک همین کامیونیتی بیلدینگه. کامیونیتی بیلدینگ خیلی قدرتمند، همین که میگی یه پید کامیونیتی باشه، تیر بندی داشته باشه، ایونت داشته باشه، فاند خودشو داشته باشه، به عنوان یه نیش توی آمریکای شمالی مثلا فرض کن، یا حالا جاهای دیگه که ایرانی هستن. این به نظر من یه کار جذابیه. یه نفر باید بدونه انجام بده و به نظر من یه قدرت خیلی بزرگی رو آزاد میکنه. به نام خدا سهیل علوی هستم. سهیل علوی میبرمش به این سمت، دارمش کار میکنم ولی خیلی میگم دی فوکس نشدن. بعد تیم گنده بسازم، بعد تیم مشی بسازم، بچه‌های مشی باید بسازم، میدونی؟ آره دقیقاً همینطوره. بچه‌های مشی بیان کمک. آره. و آفرت برای یوزرهای جدید چیه؟ یعنی الان پیچت چیه به آدمایی که ببینید ما دوست دارم با سیجود کار کنم؟ من اولش دنبال یه فاند ریزینگ هستیم. حالا اگر کسی که تمایل داره بیا تو سیجود اینوست بکنه، ما دنبال یه فاند ریزینگ هستیم. اگه پیدا کردین اون 15% کامیشن واسه کردن اینوستور به استارتاپو من میگیرم. باشه دیگه، حالا با هم یه صحبتی می‌کنیم راجع بهش. این الان برامون مهمترین چیزه که برسونیم به یه جاهایی کسایی اگه تمایل دارن ما مثلا براشون این کارو بعداً اینوست منیجمنت رو انجام بدن، اونا به ما اطلاع بدن، برامون خوبه که ما بدونیم بشناسیمشون که به محض اینکه این کارهای رگولاتوریمون انجام شد بتونیم برای اونام کار انجام بدیم. همون بحث ویلث منیجمنت که بدیم به AI، در حقیقت همین چیزی که صحبت کردیم کارشون رو انجام بده. ولی الان اولویتی که واسه اینکه اون خلاهامون رو پر بکنیم اینه که یه راند فاند ریزینگ داشته باشیم. این تحریم محریما و مکانیزم ماشه و توشه و اینا رو شما تاثیر نداره که بگین ایرانی پولشو داره میذاره توی بیزنسی که فایننس و مایننس و از این کار؟ ببین بالاخره حالا ما که بیزنسمون رو به عنوان بیزنسی که اینجا بوده ثبتش کردیم و همه افراد و اینا بالاخره این طرف یه موقعیتی داشتن که به این صورت ما اینو بکنیم. خیلی مثلا به اسم اینکه بیزینس ایرانی هستش ما اینو راجبش صحبت نکردیم، ولی خب از طریق مدیای مثل شما اینا میایم با در حقیقت ایرانی‌ها ارتباط میگیریم، میگیم ما داریم این کارو انجام میدیم. ولی ما داریم ایرانیای بیرون کشور تارگتمونه و بر اساس چارچوبای بیرون از کشور هم داریم کار میکنیم. این شرکت توی آمریکا ثبت شده و قواعد و شرایطی که اونجا لازم بوده رو داریم رعایت میکنیم. امیر دمت گرم سیدی جان، خیلی حال داد. دم خودت گرم، مرسی. من بیشتر خیلی خوب. یه ایدم گرفتی ها؟ ایدم گرفتم. ببینیم بعدش چه اتفاقی میفته اینا. ولی به نظر من که من حالا اون که گفتی تخصص اینا رو انجام بده اینا، من یه پیشنهاد دیگه هم داشتم که حتما یه نیش فینتک و فایننس و اینوستمنت و اینا از پادکستت بیاری بیرون ادامه بدی، به خاطر اینکه من فکر میکنم که کامیونیتی و ایرانی شاید حالا به خاطر اونجا که بودیم مثلا ما بچه بودیم تو ایران همش میگفتن آقا برید رشته فنی،
برید مهندسی. همه آدمایی که استعدادهای تاپ داشتن رفتن مهندسی و پزشکی، ولی مالی و حقوق اونقدری که مهمه بهش اهمیت داده نشده و فکر میکنم نیازه که برای همون آدمایی که اومدن اینجا الان توی آمریکای شمالی، توی کانادا، توی کشور دیگه ایرانیا قوی شدن، ثروتمند شدن، یه سری آدما بیان این دوتا بعدم بهشون یاد بدن و تزریق بکنن و قوی ترشون بکنن. این کامیونیتی قوی تر از اینی که هست بشه. اون برای من یه ایده پادکست نتورک هم دارم. به خاطر اینکه اتفاقی که افتاده اینه که A16Z اندرسن هوروویتز که بزرگترین اینوستورهای دنیا هستن اون موقع موزاییک کوین رو داشتن، رفتن یه پادکست نتورک رو با جا خریدن، اکوایرش کردن. یعنی یه ویسی فرم بزرگ که توی اناونسمنتش هم این بود که ما اصلا خودمون رو به عنوان ویسی نگاه نمی‌کنیم، ما در وهله اول میدیا کمپانیم، بعد ویسیم. به خاطر اینکه پادکست نتورک چیه؟ اومدن مثلا پادکست‌های فوق‌العاده نیش درست کردن، اومدن پادکست درست کردن فقط برای HR، برای اون منابع انسانی، اومدن پادکست درست کردن فقط برای CFO و مثلا چیف فایننس آفیسرها و این باعث میشه که هم اون کامیونیتی رو بسازن، هم دیل فلو داشته باشن، هم ارتباطشون با اون یوزر بیسی که میخوان براشون طول داشته باشن بسازن و بعد اینجوری اینوستمنت هاشون یوتیلایز میشه، کجا پول بذارن، کجا اینوست کنن، به کی بدن، به کی ندن. و پادکست نتورک هم یه ایده دیگه که من دارم که بتونم با بچه‌ها کار کنم، ریسورسامون رو شیر بکنیم که بتونیم پادکست‌های مختلف، حالا طبقه 16 که فلگشیپ نگه می‌داریم ولی پادکست‌های نتورک هم توش بتونیم بسازیم. مرسی. ولی آره کار زیاد است و زمان کم و یه مقداری هم باید با یه مایندست جدیدتر اینا رو فالوشون کرد دیگه. ولی دمت گرم، خیلی یاد گرفتیم، خیلی حال داد. مرسی. امیدوارم که بهتر کنین. قربونت. یوزر جدیدم بگیرین. مرسی ممنونم ازت سایه جان. مشتی هستی. قربونت.